سیستم داوناست که باید قطع کنی دوباره به ریکورد بزنی از اول برای 30 دقیقه دوم. ببین الان مشکل فقط آوتپوت ما رو درست الان نمیده. نمیدونم مشکلش چیه. دارم حالا تو سیتینگز آدیو رو میگی یا ویدیو رو؟ آدیو. ببین از روی این تغییر اکسترنال هدفون فکرم درست شد. یه حرف بزن. 1 2 آها ایوه تمام. ردیف شدی؟ آره صدا تا هدفون دارم. الان اونورم بزنیم ریکورد کنه. تو هم که صدای منو عالی داری. آره من صدای تو رو عالی، حالا شاید میدونی میکس مستر شده. نه ولی خب آخه اولش یکم خوبتر اومد فکر کنم. نمیدونم شاید الان خوب میاد. من میتونم صدای خودم رو ببرم بالاتر. 1 2 3. اینم قشنگه. 1 2 3 این قشنگه. بعدن صدا رو لول خب الان فکر کنم خوبیم دیگه. آره توپی. کامرام داره میگیره. صدا کامرا رفت حرکت. و تمام. چطوری؟ قربونت خوبی؟ چه خبر؟ من عالی. چقدر سخت شد با هم صحبت بکنیم. آره چه آشنایی جالبی هم داشتیم. من تو رو اول توی پادکست کینگرام دیده بودم. چی شده بود که روی توییتر منو داشتی؟ چی اصلا منو چجوری پیدا کرده بودی؟ تو منو فالو کردی. شما فکر کنم تو منو فالو کردی، من خیلی خوشحال شدم. تو منو فالو کردی، بعد من اومدم بهت مسیج زدم و اینا، گفتم حتما یه دیدی که فالو کردی دیگه، همینجوری رندوم که مثلا یه آدم رندومی فالو نکرد. رفتم دیدم. آره حد زدم. بعدم چون میدونستم تورنتویی و دوست مشترکم داریم زیاد، یعنی من تو اینستاگرام و اینا بچه‌ها رو میبینم با بچه‌ها و اینا هر از گاهی یه سری عکس و مکس اینا میذاریم. کیا رو میشناسی مثلا؟ فکر کنم مثلا میلادو میشناسی تو. میلاد توتونچی رو میشناسی؟ آره میلادو میشناسی دیگه. کیا رو؟ سوشی و کش و اینا رو میشناسی؟ خشایار توتونچیان و اینا؟ سوشیان باباپور نه. شاید هم ببین بشناسم. تو تورنتو که دیدی همه رو من به قیافه میشناسم، ولی اگه اصلا بپرسی سلام علیکم اسمی میگیرم. آره بعد دیگه با کیا دیده بودم تو اینا؟ نمیدونم. کینگرام که دوست مشترکمونه دوباره. آره کینگرامو دیده بودی. بهزاد من رامین از قدیم میشناختی نه؟ رامینو از قدیم میشناختم. من چند وقت اومدی تورنتو الان؟ چند وقت سوالا رو میتونم به چند جهت جواب بدم. یه دونه سوال اینه که کی برگشتی تورنتو، یه بار اینکه کی اومدی کانادا. ولی اولین بار 2006 من اومدم، ولی هی رفتم اومدم. یعنی مثلا بهت بگم 10 بار رفتم اومدم. شاید مثلا از این موقعی بخوای حساب کنی مثلا 15-16 سال میشه، مثلا من شاید 7-8-10 سالش کانادا بودم. من و رامین با هم برگشتیم ایران. من و رامین 2014 جفتمون برگشتیم ایران. کینگرام اینطوری بود که اومده بود ایران، اومده بود کانادا و اینا. کینگرام موقع کنسرتینا میذاشت دیگه 2014-15. آره ولی همون موقعی که ما با هم برگشتیم بود. یعنی ما اینجا بودیم، اتفاقا رفته بودیم سینما با هم دیگه و اینا. بعدش یادم داشتیم با هم صحبت می‌کردیم. رامین به من گفتش که ببین من دوست دارم زیر برج آزادی یه کنسرت بذارم اونجا ایران، و اگه اونجا باشیم عشق و اینا. خیلی دوست داشت که بره اونجا و خب یه مقداری هم مثلا من گیتاریست هایپرنووا هم که دوستان بود خدایار. بعد خب اون موقع مثلا خیلی راک استار توری شده بودن خیلی قبل‌تر و اینا. بعدش اومده بود اینجا و بعد خب دوست داشت بره ایران دیگه. فرض مثلا ابی مگه بعدش میاد بره ایران مثلا، میدونی خیلی دوست دارم برن ایران دیگه الان. و ما با هم جفتمون برگشتیم ایران. منم تو دنیای تک و اینا بودم و اینجا یه سری کارا داشتم میکردم و بعد به این نتیجه رسیدیم که خب اوکی تو اگه بری اونجا خیلی برات باحاله، منم اگه برم ایران خیلی برام باحاله. آقا ما جفتمون رفتیم عین سگ، بعد 4 سال پشیمون شدیم. نه حالا عین سگا، یعنی جفتمون کارامونو کردیم، حالامونو کردیم و بعدی قضیه پشیمون از چه نظر؟ یعنی از اینکه اینجا رو مثلا ول کردین رفتین اونجا با امیدی که بیزنسی بزنید و اینا؟ کلمه پشیمونی شاید کلمه درستی نیست. دلمون خیلی سوخت از پتانسیلی که میشد داشت. مثلا رامین میتونست ادامه بده، میتونست کنسرتاشو بذاره، شروع کرد حتی تئاتر داشت مثلا با یک بچه دیگه کار میکرد. منم استارتاپ هم اونجا زده بودم. استارتاپ منم یه چیزی شبیه مثلا اوبر ایتس ایران بود و یا حالت آنلاین فود اوردرینگ سرویس داشتیم تو ایران و خیلی پتانسیل خیلی خوبی بود. زمانی بود که برجامو امضا کرده بودن تو سال 2014 و همین اصلا موج برگشتن اونجا آغاز شد دیگه. یعنی یه موجی شروع شد که همه بچه‌ها برگشتن، تحریما رو ورداشتن، سرمایه‌گذار خارجی اومده بود، یکم اوپن شده بود، مثلا یکم همه چی بالاتر شده بود، مردم خوشحال بودن. تو اون بازه زمانی ما برگشتیم، رامی شروع کرد کنسرتاشو گذاشتم، منم شروع کردم استارتاپ زدم و سرمایه جذب کردم و تیم درست کردیم و تیم رو مثلا کردیم 100 نفر و تو شهرهای مختلف ایران اکتیو بودیم و تا دوباره رسیدیم به 2018 دوباره همه چی هم ترامپ اومد و نمیدونم دوباره تحریما برگشت و اینوستورها بریدن و نمیدونم ایران اصلا همه ماها ببین یه جورایی این قضیه رو مشترک داریم، چون برای منم تقریبا همین جوری بوده.
منم اونجا بودم و منتها خب شرایط من اینجوری شد که دیگه من اومدم کانادا، چون من خانواده‌ام هم اینجا بودن. من سال 2016 اومدم اینجا، اونجا سرباز بودم و رفتم. ولی ببین موقعیت‌های خوبی تو ایران داشتم، منم موقعیت برای کنسرت گذاشتن، واسه رفتن تو اون سیستم و کلا حالا تو سیستم مجوز و فلان و اینا، همه چیشو داشتم. ولی منم اومدم بیرون دیگه. ولی من دلم میدونی یه موقعی سوخت، یه موقعی هم چون تو کار ما خب یه ذره متفاوت بود دیگه، یه موقعی هم نسوخت، به خاطر اینکه این آزادی که اینجا دارم، آزادی که میتونم، سقفی ندارم میدونی برای پیشرفت، خودم میتونم یه جای عجیب غریبی ببینم. اونجا اون سقفه باعث میشد که این چیز از بین رفته بود تو من، موتیویشن انجام دادن کار رو نمیدونم، کلا دیگه حال نداشتم و اومدم اینجا و یه موقعی میگم به قول تو، یه موقعی منم دلم سوخت که میگفتم کاش میموندم اونجا، کاش انجام میدم فلان. ولی حداقل خوشحالم الان که این فریدام کاریو دارم اینجا و یه جورای خودم باس خودمم میدونی. ببین اونطوری بخوای حساب بکنی، من اتفاقا خیلی هم راضی ام از اتفاقی که افتاد. یعنی من بعضی موقع با خودم که فکر میکنم اینطوری هم که چه خوب شد که این اتفاق افتاد، وگرنه من الان مونده بودم ایران، احساس میکردم شرکت من مثلا به یه موفقیت تقریبی رسیده، بعد یهو بیشتر حساس میشدم که بمونم و بیشتر دوست داشتم که ادامهش بدم و اگر میموندم به قول تو به یه سقفی میخوردم که اون وقتم فکر میکردم دیگه دنیا یعنی همش همینه. یعنی من اتفاقا حالا توی خلاصه قضیه اینی که خیلی ناراحتیم و غمگین بودیم از اینکه این اتفاق افتاد، ولی از طرف دیگه من خودم شخصا خیلی خوشحال بودم که این اتفاق افتاد و من ایران نموندم، وگرنه حتی اگرم گنده تر میشد بیشتر ریشه میدوندم تو ایران و سخت‌تر هم میشد دیگه برگردم و دیگه به همین راحتی نمیتونستم دو تا چمدون دوباره بردارم بیام. و من اصلا از این جمله‌ای که it's not rejection it's redirection میدونی، و من این جمله رو خیلی دوست دارم که یعنی مثلا حالا تمام این اتفاقا هم افتاد، واقعا میتونی تراست کنی به کائنات، نه حالا تو حالت خیلی فلسفه مذهبیش و اینا، ولی همیشه تو توی کائنات و اینا نگاه هم بکنی و اینا، همیشه در یه حالت جنگی دیگه. یعنی گیاها برای اینکه نور خورشید رو بتونن بگیرن دارن هی زور میزنن، هر کی برای یه راهی باید پیدا کنه. یعنی هر اتفاقی بیفته، هر بار نشه، هر بار دوباره یه جای کارت گیر بخوری دیگه، من دلم اونجوری نمیسوزه یا مثلا احساس بدشانسی از هیچی نمیکنم، چون هر چی بشه یه راه بالاتر پیدا میکنی. و یه سوال دیگه ازت دارم، این که تو اینجا اومدی احساس میکنی کارت بهتر شد و خودت آدم بهتری شدی، یا مثلا فکر میکنی اگه اونجا میموندی و موفقم بودی با این آدمی که الان هستی چقدر فرق داشتی؟ خیلی من که اولا خیلی خدا رو شاکرم که اصلا این اتفاق افتاد که من تونستم از ایران بیام بیرون، به دلایل خیلی زیاده. اصلا ربطی به ایران اومدن بیرونه نیست. یعنی اگه فرانسه هم اگه زندگی میکردی به نظر من باید یه چرخی تو دنیا بزنی، مخصوصا کانادا که تو چند ملیتی میبینی، میدونی. یعنی کانادا مثلا یه نکته باحالش اینطوریه که تو میشنوی نویزه رو. آره الان میشنومش. حالا یه کاریش میکنیم، حالا خودم بعداً ردیفش میکنم. اذیت کننده نیست خیلی، ولی خیلی فکر کنم با EQ میتونیم بذاره پایین بکشیمش. آره ریداکشن میشه که یه کاری میشه کنیم. خلاصه یک مقداری چند ملیتی بودنش رو من دوست داشتم. و تو وقتی چند ملی، ببین تو وقتی توی یه دنیایی هستی، ببین الان اتفاقا شاید این بحثه به خاطر اینکه تو دنیای دیجیتال هم یه مقداری بیشتر شده، این بحث اکو چمبرز و اینی که تو اگه توی یه دنیایی باشی همون اطلاعاتو فقط میشنوی. یعنی اگه مثلا بذار یه حالت مثال دنیای دیجیتالشو بزنم که تو که مشکلی الان دنیای دیجیتال و سوشال نتورک و اینا اینه که تو اگر تو توییتر تو فیسبوک تو اینستاگرامت یه سری آدمو داری فالو میکنی، فقط همونا رو میفهمی و همونا رو میشنوی و یعنی دیگه اصلا بحثای مخالف و بحثای موافق و اینا رو نمیشنوی، فقط موافقا رو میشنوی، مخالفا رو نمیشنوی، تو دنیای خودت میمونی، هی اکستریم‌تر میشی نسبت به اون موضوع. ایران موندنم به نظر من یه حالت همچین طوری داره. یعنی تو فقط با یه پوینت آف ویو داری آشنا میشی، فقط یه سری حرفا رو داری میزنی، فقط یه سری چیزا رو داری میشنوی و وقتی میای بیرون یه مقداری این قضیه به نظر من جذابتر و باحالتر و بهتره، به این جهت که تو میتونی نقطه نظرهای مختلف بقیه آدما رو ببینی و خیلی از همه جهت کمپانی رو با کپیتالیسم هم میتونه اینجوری ران کرد، با کپیتالیسم نمیدونم دنیاش اینطوری میتونه باشه. بعد یا مثلا چینی‌ها رو هم میبینی، بعد یا مثلا آلمانی‌ها رو هم میبینی، بعد واسه همین توی این انگار مثلا توی توییتر فقط یه سری اکانت رو فالو نمی‌کنی، تو سوسایتی داری اکانت‌های مختلف رو داری فالو می‌کنی. آره تو اکسپلوری. آره دقیقاً تو آخه اکسپلور هم الان با الگوریتما دارن اون چیز رو به تو میدن که بالاترین انگیجمنت رو برای جنریت میکنه. اتفاقا یه
پادکستی من دیروز داشتم گوش میکردم، جو روگن بود و با این بچه‌هایی که یه سری از الگوریتم‌های گوگل رو درست کرده بودن و بعدش مثلا داستان ویسل بلور فیسبوک رو داشتن صحبتش میکردن و اینا، و خودشون نگران همین قضیه بودن. یعنی خود کسایی که دارن این تکنولوژی رو دارن میسازن خودشون نگران این قضیه‌ان که آقا ما داریم آدما رو بیشتر و بیشتر داریم بیبریم به یه سمت و یه سوی. و ایران همینطوریه دیگه. ببین من الان با ایران که صحبت میکنم، حتی با آدمای مختلف هم که صحبت میکنم، تقریبا همه یه جور شدن، همه یه جور لباس میپوشن، همه یه جور حرف میزنن، همه یه چیز گوش میکنن. خیلی یعنی نسبی داریم راجع به 80 میلیون نفر حرف میزنیم و مطمئنا تو دوستایی داری و منم دوستایی دارم که بالا اونم دنیای خاص خودشونو دارن. ولی در مجموع اگه بخوای سوسایتی رو در نظر بگیری، یه مقداری اکثریت همه به یه سمت و سو رفتن و این خیلی جذاب نیست. ببین کامل میگیرم دقیقاً چی میگی. یه قسمت این که من از ایران اومدم بیرون و تو کار من خیلی کمکم کرد. خب ببین توی ایران کلا توی رشته تخصصی ما اونقدری اطلاعات بالا نیست و دسترسی به اینترنت هم اونقدر نیست. میدونی دسترسی به منابعی که تو بتونی ازش اطلاعات جمع بکنی. و همینجوری که تو میگی من اومدم اینجا آدمای مختلفو دیدم، پرودوسر رو دیدم از مال چاینا، پرودوسر دیدم آلمانی، پرودوسر آمریکایی دیدم، پرودوسر ایرانی، و یه جورایی همه اینا دیدیم مشکلاتشون چی و این داستانا. اونجا خیلی تک بعدی فقط داشتم نگاه میکردم به این که مثلا چه میدونم، مثلا کارمون بره رادیو جوان، مثال میزنم، یا فقط بره رون، اصلا اطلاعاتی راجع به رایتسا، این که ما تا کجا چون میدونی دقیقاً همون باز اون سقف است که تو سقف ته تهش دیگه میشه سیروان خسروی، دیگه بالاتر از اون سقف داری برای سیستمی کار میکنی و دیگه همونی. جا اون سقف وجود نداره. اینجا تو خیلی میتونی گنده تر از یه آرتیست و یه مجموعه و یه سیستمی هم بشی. واسه من خیلی تجربه باحالی بود. من سوئد وقتی بچه بودم رفتم، اونجوری تایمی نبود که بفهمم چه خبره و مثلا راجع به کامیونیتیش بفهمم و این داستانا. اینجا ولی قشنگ فهمیدم چه خبره. این داستانی که میگی که آدم بره دور دنیا ببینه خیلی خیلی تاثیر داره. به زودی من قراره موو بکنم به الی و اینکه اینجا ببین یه ذره حس میکنم انگار پر شدم از اینفورمیشنی که وجود داره. یعنی نیاز دارم برم، مثلا دوست دارم برم یه جای دیگه، هم یه انرژی جدیدی میخوام برای استارتای جدید تو زندگیم. همین که باز واسه کار موسیقی اونجا خب به خاطر پاپولیشنش اینجا 30 و چند میلیونه، اونجا 300 و خورده میلیونه. هم پاپولیشنش، همین که خب مارکت موزیک قوی تره و اینکه واقعیتش هم من یه ذره ویژنی که خودم دارم از موسیقی بزرگتره. یعنی من فقط ویژن خودم این نیست که بخونم و برم یه کنسرتی بذارم و 4 تا مثلا فن داشته باشم و اینا. من خودم دلم میخواد یه دستی داشته باشم توی پیشرفت این موسیقی فارسی. مثلا 4-5 سالی که الان داریم کار میکنیم، هر روز هم خودم هم برای بچه‌ای که حالا با خودمون کار میکنن از طرف خودمون هم توی تیم ما و اینا، همش در حال تبلیغ کردن پلتفرماییم، در حال تبلیغ کردن کاپی رایت، نمیدونم پابلیشینگ چیه، مستر چیه. همینجوری داریم سعی میکنیم تا جایی که میتونیم یه منبعی باشیم واسه رسیدن اطلاعات به مردم ایران. و اینکه خلاصه واسه من یه پیشرفت خیلی خوبی بوده دیگه از ایران در اومدنه. حالا حس میکنم که مثلا آمریکا هرم که برم باز یه لول دیگه، یه 4 تا لول دیگه اد میشه روی این. من یه دونه چیز ساختم، چون میدونم شما این قسمت کارمون خیلی فکر کنم شبیه هم باشه. من یه گیم درست کردم و جدا از اون تو فکر یه دونه پلتفرمم که واسه موزیک بزنم و حالا چند تا کارهای سوال. من تصویر تو رو هی داره قطع و وصل میشه اینجا، میزنه کامera is disabled. اشکال نداره، ویدیو آفلاینش ردیف. آره که فقط سر نیم ساعت لطفا حواست باشه که چیز کنیم، من دوربین خودمو یه ری استارت بکنم. کجا بودیم؟ چی داشتم میگفتم؟ راجع به اینکه ویژن دیگه مقداری بزرگتر از ایرانه. اون دوست داریم. آره دیگه ویژنم بزرگتر بود. ببین دلم میخواد که بتونم یه دستی توی موسیقی ایران داشته باشم، چون من حس میکنم که موزیک ایران چندین سال تو چند تا پادکست های بچه‌ها گفتم، من حس میکنم که موسیقی ایران، ما الان اون موقعیم که هنوز اون لیبل خوبا ساخته نشدن، ما اون موقعیم که هنوز بیزنس موسیقی توی ایران راه نیفتاده. البته خب اونجوری که خودت هم میدونی خیلی محدودیت‌ها وجود داره واسه همه کارا، مخصوصا واسه موسیقی که یه جورایی میگن حرام و نمیدونم این داستانا، چیزای خارج از بیزنسی روش هست که یعنی مشکلات بزرگتری داره. ولی تو فکرم هستش که یه کاری بکنم این بیزنس راه بیفته که همه بتونن استفاده بکنن و یه جوری تو این کشور میدونی، به خاطر اینکه این صنعت پیشرفت نمیکنه کلا موسیقی، به خاطر اینکه بیزنس توش راه نیفتاده. پلتفرم‌های چند تا پلتفرم هستن ولی اون قدری که باید فیر نیست، یعنی خیلی یه طرف است.
اون پلتفرم. اونا مثلا یه سری آدمای باهوشی بودن که یه پلتفرمی رو زدن و از این فرصتی که مثلا موسیقی اینجوری بوده استفاده کردن. مخالفشون نیستم، ولی یعنی تایپ آدمی که من هستم، من واسه این نیومدم توی این مارکت که مثلا یه پولی بزنم و برم. من میخوام راش بندازم، میدونی که برای نسل‌های بعدی و اینا این مشکلاتی که ما داشتیم و اینا پیش نیاد و بتونن راحت‌تر بیزنس بکنن تو موزیک، حالا پیشرفت بکنن، ویدیوهای بهتر، موزیکای بهتر و موقعیت‌های بهتر. ببین یه سوال ازت بپرسم، تو مثلا فکر میکنی که اگه سیروان به قول خود مثال خودت، چون سیروان به نظرم تکنیکالی خیلی قویه، منم خیلی خوشحال میکنم، من خیلی هم آهنگای موسیقی ایرانی گوش نمیکنم، ولی فکر میکنی اگه سیروان ایران نبود چی میشد؟ دو تا بحث میشه راجبش کرد البته ها، یعنی همیشه فکر کنم دو تا آرگومنت خواهد بود. یا آرگومنت این خواهد بود که اصلا این سیروان نمیشد چون به خاطر اینکه تو کامپتیشن جهانی نبود و نمیدونم این داستانا سیروان شد. من اینو خیلی قبول ندارم راستشو بخوای، چون اینو به خوشحال همه برای همه آدما میتونم بگن، برای منم میتونم بگن حتی. یه حالت دیگه اینه که همچین آدمی با همچین اسکیل ستی، چون واقعا به نظر من سیروان در حد یه راکستار خیلی خفنه، یعنی ولی مثلا اگر خارج از ایران بود ترکونده بود. حالا کاری به اون نداریم که حالا زبان فارسی میخونه و مارکت فارسی زبان اینا چطوریه، ولی تو مثلا سیروان اگه ایران نبود چطوری میدیدی؟ ببین سیروان که اگه منم با نظر تو کاملا موافقم. سیروان اگر ایران نبود الان یکی از میلیونرها بود، مثلا جزو یکی از پولدارترین خواننده‌های فارسی زبان بود، چون زبان فارسی الان خودش خیلی فن داره، مثل خیلی از مارکت‌های دیگه، مثل اسپانیش، مثل عربی. حالا میدونم جمعیت اسپانیش‌ها خیلی بیشتره تو دنیا، ولی مارکت فارسی هم الان خیلی خوب داره کار میکنه. ببین سیروان مثلا میگم یه کسی مثل سیروان فکر کنم میرفت آمریکا، شروع می‌کرد اونجا یه فن بیسی میساخت، هم فن بیس ایرانشو داشت، هم آدینس داشت که تو، چون ببین اکثر خواننده‌های ایرانی و مثلا 90% فقط تو ایران گوش میکنن، خب خیلی کم بیرون ایران. مثلا من سیروان و اینا رو حتی اینجا تا حالا نشده، خیلی کم، مثلا شاید 4-5 بار دیدم که مثلا یه کسی داره گوش میکنه و اینا. اگر مثلا این آرتیست‌ها میرفتن اونجا، فکر کنم برسن آمریکا شروع کنن با لیبل‌های گنده‌تر، چون ببین تو اگه رونیو داشته باشی بتونی نشون بدی که من دارم رونیو دارم از یوتیوب هم، از اسپاتیفای هم، نمیدونم از تمام پلتفرمایی که داره کار میکنه، تو رونیو رو نشون بدی هر لیبلی ساینت میکنه. مخصوصا یه آرتیستای مثل سیروان که از نظر تکنیکی فوق‌العاده است، خواننده قدیمیه، جدا از اون آدم میدونی آدم خیلی اکتیویه، اینکه یه تو این همه ویدیو درست کنی یا کنسرت بذاری اینا اصلا کار ساده ای نیست. یعنی جدا از همه شرایط هم جور باشه، اون خودم آدم ایندیویدوالی باید خیلی انرژی داشته باشه. اگر با همین انرژی خواننده‌های ایرانی، چون میگم بسترش فراهم نیست، چه خوب میشد که تو ایران بود، ولی چون نیست، اگر اینا تو آمریکا بودن، یا حالا آمریکا رو میگم چون پاپولیشن ایرانیش هم خیلی زیاده، میوزیک اونجا در جریان بیشتر جریانه، حتما جزء میلیونرها بودن، ادوانس های گنده پشتشون بودن، لیبل ها، یعنی ویدیوهاشون خفن بود و خب تو یه ادوانسی مثلا $2 میلیون بیاد پشتت، خب یه زندگیت زیرو رو میشه دیگه به عنوان یه آرتیست. ویدیوها بهتر میشه، کوالیتیت بهتر، قیافت بهتر میشه، هیکلت به همه چیز بهتر میشه. سیروان و اینا آرتیستای خیلی خوبی هم، ولی به نظر من این سقفی که توی موسیقی ایران وجود داره هم فقط اینا رو در حد یه آرتیست نگه می‌داره، در حد یه خواننده حتی. یعنی من هیچ موقع مثلا کانیه وست رو دیدی، جدا از این که میخونه و اینا، طرز فکرش هم وجود داره، اینفلوئنس میکنن تعداد خیلی زیادی آدمو، لباس میپوشه مثلا مد میشه، حرف میزنه، حرفا مد میشه، ولی آرتیستای ایرانو نمیذارن این اتفاق بیفته. تا حالا دقت کردی؟ خیلی نمیتونی حرفی بزنی، خیلی نمیتونی یه مثلا فقط میای رو استیج میخونی و خداحافظ. این یکی از اون دلایلی بود که من تو ایران نمیخواستم باشم، میدونی، چون دلم می‌خواست من کاراکتر پووانو به عنوان یه برند بزرگش کنم و حالا در آینده 1000 تا کار انجام بدم. همونجوری که گفتم یه گیم ساختم، نمیدونم پلتفرم درست کردیم، لوپ سامپل پک درست کردیم، 1000 تا کار این شکلی کردیم که حالا جلوتر یه ذره راجبشون بازترشون می‌کنیم. اتفاقا اینی که تو داری میگی اتفاقا خیلی نکته جالبیه، به خاطر اینکه مثلا اینکه دلایلی که دوست داشتم با تو صحبت بکنم نه به خاطر خواننده بودنه، که مثلا مثال سیروان هم مثال خوبی اتفاقا، یا حتی مثال کانیه وست و جیزی و اینا، که اینا نسسرلی خواننده نیستن، میدونی، کلا یه بیزنس مایند قضیه، یه کورپوریشن. آره، که قشنگ یارو بعد تکنیکالیتی هم میتونه کارشو بکنه، یعنی خودش آهنگشو میسازه، یعنی شاید خوندن آخرین تاچه است که قرارم شاید میتونی اونم بدی که دیگه برات روش بخونه ها، ولی اونم ترجیح دادی با اینکه تالنتشو داری اون کارا رو هم خودت بکنیم. و من این قضیه رو من یه کتابی دارم Good to Great، خیلی کتاب معروفیه، توسط یکی از بزرگترین سرمایه‌گذارهای دنیا اندرسن هوروویتز نوشته شده.
اینا کسایی که اصلا اون موقع که اینترنت داشت میومد بیرون نمیدونم نتسکیپ و اینا رو اونا درست کردن. بعد هر چپتر این کتابه رو که تو وا می‌کنی با یه کت از رپرش، مثلا با کت جارول شروع شده، با کت نمیدونم یه رپر خفن شروع شده و اینا که یکم از هاسلینگ و مثلا از کار کردن و اینا حرف میزنه. و بعد کلا کتابم خود این اینوستور میگه که من رپرها و کسایی که تو کار موزیکن و اینا خیلی برام اینسپیریشن جالبیان، به خاطر اینکه اینا بد جور پی کارن، یعنی همش در حال کار کردنن، همش در حال حاصل کردنن، حاصل معنی خوب، چون الان حاصلینگ هم یکم داره معنیش نگاتیو میشه و حاصل خوب. آره و همش اینا در حال تلاش و کوششن و یه جورایی یارو داره مارکتینگ میکنه، داره خود کار رو داره درست میکنه، داره دیستریبیوشن انجام میده، داره همه این کارا رو میکنه. در صورتی که قدیم اینا توسط مثلا قدیم و بعد یه تالنت و یه شرکتی میومد دیسکاور میکرد، میدونی، یعنی تو مثلا فقط هیچی نمیفهمیدی یا آهنگ واسه خود خونده بودی یا یک آهنگ تو میشنید میگفت به به چه صدایی داری، بیا من کاراتو برات بکنم. ولی کلا با توجه به حالا امکاناتی که الان دنیا داره بهت میده، مثل همین اینترنت و اینا که دیستریبیوشن تو برات داره ردیف میکنه، مارکتینگ تو داره برات ردیف میکنه، حالا یه نوع آدم‌های دیگه‌ای دارن وارد بازی میشن. من حتی تو کار خودم من خودم مثلا یه اتلیت میبینم، مثلا تو کار استارتاپ و کمپانی زدن یه حالت پرفورمنسه، میدونی، یه حالت این که تو داری در حال همش در حال اجرایی، یا یه خواننده همش در حال مثلا پرفورم کردنه، یا داره با یه بندی رو داره جمع میکنه، داره سعی میکنه همه رو با هم هماهنگ بکنه، یعنی فقط یه چیز یک بعدی نیست، یه موجود 4-5 بعدیه. و من واسه این مثالی که مثلا من احساس میکنم مثلا سیلوان موجود چند بعدیه، خودت تو موجود چند بعدی هستی و الان به نظر من دنیا دست آدمایی که فقط قفل یه قضیه نشدن. اتفاقا یه بحث خیلی بزرگی هم راجع به این داستان شده ها که جنرالیست بودن خوبه یا اسپشیالایز کردن توی کاری خیلی خوبه، که این قضیه هم خیلی چیزا بستگی داره، ولی بستگی داره میخوای چیکار بکنی. من توی بازی زمانی دوست داشتم خیلی مثلا دوست داشتم خفن ترین مثلا چه میدونم مثلا پیانیست دنیا بشم، خفن ترین مثلا دیزاینر دنیا بشم، ولی یواش یواش وقتی رفتم جلو دیدم اتفاقا من دوست دارم جنرالیست باشم، چون من برای اینکه بتونم این کمپانیه رو بچرخونم باید یکم مارکتینگ بلد باشم، باید یکم نمیدونم مثلا دیستریبیوشن بلد باشم، باید یکم اینو بلد باشم. و یکی از دلایلی که مثلا میگم دوست داشتم با تو هم صحبت کنم به خاطر اینکه فکر کنم تو هم خودت این اورنس رو راجع به خودت داری که موجود چند وجهی هستی و واسه همینه که اصلا الان داری فکر میکنی که مثلا کارهای دیگه بکنی، ولی در اصل خیلی اینطوری نیستن. ببین من یه جورایی مجبور شدم راستش، یعنی من مجبور شدم آهنگ بسازم چون پول نداشتم اون موقع بدم کسی برام بسازه، مجبور شدم شعر بنویسم چون شعر کسی خوشم نمیاد، همه اینا یه جورایی مجبور شدم تا الان مثلا میسازم و مینویسم و میکس میکنم و میخونم و الان دیگه یوتیوب هم بهش اد شده، ادیت یونیتی کار میکنم، گیم میسازیم، نمیدونم کلاس آنلاین میذاریم، پیرزن خفه میکنیم همه کار میکنیم واقعا. ولی این اجبار نیازه. پس قبول داری که اونایی که میگن آقا اینا پول، آخه یه مثالی هست من تو کامنت ها هم خیلی زیاد میبینم، یعنی چون من مثلا با بچهای فاوندر و اینا صحبت میکنم، حالا شاید اعظم بچه‌ها شاید از وضع مالی بدی نداشتن، مثلا دارم میگم که حالا من آمار همه رو هم که دارم میدم هم وضع مالیشون درام بوده، ولی یه آرگومنتی که هست اینا همه پول داشتن، یعنی پوبون پول داشته که نشسته تو خونه واسه خودش آهنگ ساخته، یا مثلا اون پول داشته. یعنی این آرگومنت هم همیشه بوده که یکی از البته مسخره ترین آرگومنت هاست که من شنیدم تو زندگیم، چون انگار اگه تو پول داشتی نشسته بودی این کارا رو، تو پول داشتی الان نشه می‌کردی، تو پول داشتی الان نشسته بودی پای کار بودی. ولی این بحثا هم خیلی میکنم. آره این 100% هست. ببین البته یه موقعی هم من همیشه با خودم میگم شاید خب من واسه یک نفری تو هر لحظه از زندگیم شاید یکی باشه من برام آدم پولداری باشم. یعنی یه کسی باشه که مثلا تو فکر کن من حتی روی تخت خوابیدم توی اتاقی که هیچ چی نداره اون خونه، شاید من همون لحظه برای یکی مایه دارم. ولی کلا ببین من خودم یه وقتایی قورم خودم میزنم، خب که مثلا وای، ولی در آخر روز اجباره بوده که منو نشونده پای این همه کار. ببین اگر من مثلا 6-7 سال پیش یه لیبل گنده میومد پشتم مثلا سونی، منو میگرفت میگه بریم آهنگ تو، همه چی میدادم دست خودشون، گفتم مثلا 60% 70% از این بیزنس دست خودم میمونه، بقیه‌اش از اونا، همه کارو بکنید و منو بتره کنید. این اتفاقی که واسه 90% آرتیستا میفته. ولی ببین هرچی گذشت من دیدم که حتی اون کسایی که تو آمریکا هم هستن یه سری از آرتیستاشون خودشون ترکوندن، یعنی یارو خودش تصمیم گرفت به ترکوندن، مثلا راس ROSS یه آرتیسته که ایندیپندنته ترکونده،
تصمیم گرفت که خودش بکنه. اینا باعث شد چون ببین یه جای وسط راه داشتم بیخیال میشدم، گفتم من که دیگه الان 25 6 سالم، الان که دیگه 28 سالم، اون موقع میگفتم گفتم من که الان 25 6 سالمه، نشد تو اونجام که به دنیا نیومدیم، اون کامیونیتی هم که اصلا منو قبول نمیکنه به عنوان یک خارجی که بخواد ترکمو گوش کنه اینا. من شروع میکنم همه این کارا رو خودم میکنم و ادامه که دادم الان میبینم که من خودم دارم تبدیل میشم به اون لیبله. یعنی یه جورایی دوست داشتم اون بشه ولی اون نشد، اجباره منو نشون پای این قضیه که من بشم یه آدم 20 بعدی و باعث شد که بتونم میدونی ویژنم گنده تر بشه از اونی که فقط یه لیبل است. الان من چند تا آرتیست مثلا هستن که کمکشون میکنم، خودم به عنوان لیبل دیستریبیوشن انجام میدم، نمیدونم ترکاشونو میسازیم، میکس میکنیم، مستر میکنیم، یه جورایی دیگه همه چی افتاده دست خودم و واقعا میگم واقعا هم خوشحالم الان، چون ببین خوانندگی مثلا یه سنی داره. الان یهو تو 28 سالگی نمیتونی بشی جاستین بیبر. سن خوانندگی و ترکوندن توی موسیقی مخصوصا برای مثلا سبکایی که ما داریم کار میکنیم سن 21 22 ایناست دیگه. نهایت اون زمان بمبته که انرژی داری، ترگل مرگل، تره تمیز، خوب و سالم وایسادی داری کار میکنی دیگه. جلوتر که میاد آدما اصولا توی تخصصا اینجوری، چون من قدیما میدیدم یه سری آدما بزرگترن مثلا میگفتم این چرا نمیخونه، این چرا فقط میسازه، که موقعیتش هم که داره. بعدم فهمیدم که دیگه شرایط اون شکلی که ما فکر میکردیم نیست و در حال اجباره من الان رسون به این که دارم این کار رو میکنم. خیلی هم هپی ام، کاراکتری خودم خیلی نزدیکترم به اینجور کارها. خودم همیشه دوست دارم مثلا بسازم، دوست دارم پروداکشن برای بقیه انجام بدم، میدونی دوستم الان بیشتر دوست دارم پشت پرده وایسم. قدیم خیلی دوست داشتم همش دیده بشم، شنیده بشم. الان دوست دارم پشت پرده بتونم بیزنس کنم، اتفاقاتی رو رخ بدم، میدونی بجن گفتم تو حاشیه و مثلا به عنوان از یه آرتیست مثلا توی مارکت باشم. ببینم تو الان فول تایم داری همین کارو میکنی؟ آره فول تایم همینه. یه کارهای مختلف دیگه بودم. یه دونه کلاس آنلاینه که تو قبل این پادکست جلسه دوم بود که توش پلاگینا و حالا تجربیاتی که این چند سال به دست آوردیم تو میکس و مستر و اینا دونه دونه میریم رو مباحث مختلف. یه دونه گیمه بود که رو iOS نتونستن بچه‌ها بیارنش بالا. یکی بچه‌ها یونیتی کار میکرد، رو یونیتی فکر کنم رو سی شارپ مینویسن، کدش سی شارپه. اون کد نویسی رو بلد بود. درست میگم دیگه؟ آره سی شارپه. آمار یونیتی رو ندارن که با چی نوشتنش. آره ولی با سی شارپ مینویسنش. اونو زدیم رفتیم جلو دیگه. چیز زدم، سامپل پک درست کردم، مثلا میوزیک لوپ. آره میوزیک لوپ درست میگم. میوزیک لوپ مثلا asset میمونه مثلا برای آهنگسازا، وسایلی که میتونن ازش مثلا ویوی که میتونن ازش استفاده بکنه تو آهنگش و این داستانا دیگه. افتاد تو یوتیوب و کانتنت کریئتوری، مارکتینگ برای بقیه میسازیم و هزاران جور داستانا این شکلی. چه جالب، چون اینم دوباره از چند وجهی بودن میاد دیگه. اینم دوباره ببین یه راحتی یه مقداری اکونومیک بیزنس تو شیر بکنی، من مال خودت شخصا آقا، چون الان واقعا ما اصلا برای همه سوال دیگه، حالا به غیر از آرتیستایی مثل همین بچه‌ای که تو ایران یه چند نفری بودن مثل به قول خود سیوان و اینا که تونستن، حالا اونا اصلا دیگه اونا مجبور شدن اصلا از اسپانسرشیپ و نمیدونم از این داستانا و اینا یه کاری بکنن. ولی الان اکونومی که این همه آرتیستی که حالا آندرگراوندن یا دارن کار میکنن یا تمام این افرادی که تو رادیو جوانن، از اکونومی که این اصلا خبر داری و نه اصلا به عنوان، یعنی به عنوان بیشتری یه مقداری تو shed some light، یعنی یه مقداری بفهمین قضیه چه خبره، کی داره چی کار میکنه، آماری چیزی داری؟ ببین خب اکثرا من با این لیبل ها و وبسایت ها اینا آشنام با بچه‌ها، مثلا بیزنس هاشون رو تا حدودی میدونم چه خبره. ببین مثلا رادیو به نظرم قبلا هم گفتم معروف ترین آرتیست ایرانه. رادیو جوان کاری رو میکنه که هر آرتیست خودش باید انجام بده. کانتنت میسازه، رو یوتیوبش هست، مثلا ویدیو درست میکنه. ما یه همچین از رادیو جوان مثلا 1000 تا دیگه میخوایم، یا من حالا 1000 تا نه، مثلا 40 تا دیگه میخوایم که بشن این لیبلایی که بیان آرتیستا رو ببرن بالا. رادیو جوان اینا مثلا از یوتیوب پول در میارن. یه بیزنس ها این شکلی، حالا رادیو جوان نه، یه لیبلی از یوتیوب در میارن، از مثلا دیستریبیوشن در میارن برای آرتیستا، از ادسنس در میارن رو پلتفرم های خودشون. ادسنس میدم خیلی خوب میزنن روی مثلا کلیک ها و تبلیغایی که میگیرن. بعد کنسرت میذارن. این قسمت مثلا لیبلیش بود.
که خب خودش خیلی پوله. مثلا فکر کن از ماهی 15-20 میلیون ویو داشته باشی، خب خودش خیلی پوله. از اون طرف تو مثلا 300 تا آرتیست 400 تا آرتیست دستت باشن که مثلا تو از اینا مثلا میگم روزی $10 هم از هر کدوم در بیاری، خب بالاخره خودش خیلی پول میشه. آرتیستا هم شروع کردن خب کم کم، چون قبلا بیزنس موزیک تو ایران اینجوری بود که فقط موزیک میفروختی. خیلی تعداد کمی بودن که موقعیت اینو داشتن که خودشون ایندیپندنت ریلیز کنن و کم کم پلتفرم بسازن. چون بالاخره ببین مثلا یه چیزی مثل اسپاتیفای ترکوندنش خودش 4-5 سال طول میکشه، یه چیزی مثل یوتیوب ترکوندن خودش 4-5 سال طول میکشه. اینا همه همزمان با هم انجام دادن یه ذره کار سنگینیه. ولی خب بعد از اون ببین بعد از یه تایمی که دیگه اینستاگرام و اینا خیلی ترکید و یه جورای اینترنت و اینا دیگه تو ایران به دسترسی همه بهش داشتن و دیدن، همه روشن‌تر شدن. اطلاعات که اومد، من خودم مثال میزنم، من مثلا فهمیدم که اوکی یوتیوب انقدر رونیو داره، اسپاتیفای انقدر پول در میاره، خودمون مثلا پلتفرم بزنیم و آهنگامو بذارم اونجا ادسنس استفاده کنم انقدر پول میزنه. اطلاعات باعث شد که ببین الان خیلی بهتر شده، خدا رو شکر. یه زمانم بت و اینا اومد تو بازی که بت، خب ببین بت مثلا پولش خوب بود ولی مثلا از طرف مردم خیلی چیز خوبی نداره، وجه خوبی نداره. در صورتی که بت اینجا میری کازینو اساسا میتونی بازی کنی و اینا، ولی توی موزیک اینو نمیتونستن ببینن و نمیخواستن که باشه. البته منم خوشحالم که نیست الان، به خاطر اینکه پولش خوب بود و خب داستانش یه جور دیگه بود. ما از موزیک اصلا دور شدیم. یعنی هم قضیه است که میگی پولدار بودی الان نشه بودی. من خودم این مشکلاتی که یه موقعی پیش میاد و میپذیرم با دست باز، چون منو دوباره میذاره محکم بشین به زور. یه جورایی موتیویشن هم همونه که بشین کار انجام بده و خفن شو توش، به جای اینکه مثلا بت انجام بدیم و هزار تا کار متفرقه بچسیم برای این پلتفرم‌های خودمون. بت رفت، ولی بت رفت بعد یه مدتی و چون دیگه 1-2 نفر تو ایران گرفتن، بعد اونا شروع کردن این سری اسما رو گفتن، کلا یه جو خیلی بدی به وجود اومد. اون از بین رفت و بعد از اون دیگه واقعا همه مجبور شدن بچسبن به پلتفرم. الان یوتیوب خیلی خوب جواب داده تو آرتیستا و یوتیوب همین قبل از آرتیستا کامیونیتی گیمرها توش بود. گیمرها هم کامیونیتی خیلی بزرگیه و خب از خود سطح جامعه به خاطر اینکه هی تو یوتیوب و این ورن اطلاعاتشون بیشتره، دسترسیشون به یوتیوب به پلتفرم‌ها بیشتره. ولی آرتیستا و بچهای موزیک خب خیلی آدم به نظر من بیشتر دارن، میدونی، یعنی کامیونیتی هایی که اینا رو نگاه میکنن خیلی تعداد بالاتری دارن تا فقط گیمرها. خیلی آدمای مختلف از کامیونیتی های مختلف بچه‌ها رو میبینن. الان یوتیوب فوق العاده شلوغ شده. چند تا بچه‌ها رو من میدیدم مثلا سپر خلسه، مثل پوریا پوتک، حالا بچه‌ها رو نمیدونم تو چقدر دنبال بکنی و بشناسی، ولی ردیف الان اصلا جدا شدن از، یعنی ایندیپندنت شدن از اون سیستم چیز. اینا رو نجات داد یوتیوب. اسپاتیفای خیلی سخت میاد بالا. اسپاتیفای جا انداختنش هم خیلی سخت داره. یعنی ما فقط 2-3 سال اول من همش میزدم تو سر خودم که آقا این لینک رو سوایپ اپ کنید بیاید این تو گوش کنید. همین گفتن چه فرقی داره؟ مگه اصلا واسه تو چه فرقی میکنه؟ خب تلگرام که راحت‌تره. و ما همش چیزمون که آقا فرق میکنه. یعنی چی فرق نمیکنه؟ همه لیبلایی که به ما میخوان نگاه بکنن میان ببینن اون عدد چنده. یارو کاری نداره من کیم چی میخونم، میاد ببینه اون عدد من مثلا میتونه این 10 میلیون ویو بیاره روی این پلتفرم. کاری نداره تو فنت اصلا خودش رو واسه تو میکشه. آیا این کسی که تو رو واسه خودش میکشه حاضر واسه تو بیاد روی این پلتفرم و روی این پلتفرم میاد؟ اون موقع تازه لیبل اینترستد میشه. و حالا باز میگم خدا رو شکر همه چی خیلی بهتر شده، مخصوصا واسه خودمون. من الان دارم چه میدونم یه پولی از اسپاتیفای میگیرم سر این 3-4 ترک آخریامو شروع کردم ایندیپندنت ریلیز کردم. قبلیاش همه رایتاش دست لیبل بود. شروع کردم چند تا ایندیپندنت ریلیز کردم. هر ماهی داره رونیو بیشتر میشه، میره بالاتر. یوتیوب رو استارت کردیم، چه میدونم کلا اکتیو تر شدیم. یعنی باز هم همون اجباره ما رو اکتیو ترمون کرد که الان رسیده به این داستان. حالا امیدوارم خیلی دیگه پاره نشیم که ما بخواد خیلی اکتیو بمونیم، دیگه یه جا به اون جوابه برسیم. ببین من حالا عادت دارم تون بپرم وسط حرفای ملت، ولی یه لحظه ببخشید من این کامera رو یه لحظه پشتش. برو. من صدامو ولی میشنوی؟ صداتو دارم. آره من الان عادت دارم که مثلا بپرم وسط حرفا. الان نشستم قشنگ سکوت کردم، تو داشتی حرف میزدی، این صدایی که داشتم بهت میگفتم با داشتن تمیز میکنم بالا رو، داشتن فرشا رو داره الان با مته داره پشت در خونه من میذاره. یعنی اصلا مغز من داره میتره. من صحبت کنم تو گوش کن، تو میوت کن من احتمالاً فکر کنم تا درصد خیلی باشه این کارو بکنم. ولی این مشکلی که تو داری ازش حرف میزنی، ببین من اصلا کلا شروع کار منم با این بازی
استارتاپ ها اینا از موزیک شروع شد. ما یه سایتی داشتیم selfmistake.com selfmistake-music.com خیلی قدیمیه. یعنی مثلا من فکر کنم یادم خیلی راهنمایینا بودم که با سروش هیچکس ما اینا راه انداختیم. اون موقع سروش یه سری آهنگ داشت توی قبل از اینکه اینترنت بیاد، یعنی این اینترنت از وی نو که بری google.com بزنی www، یه سری شبکه‌ای بود توی ایران خیلی باب شده بود. اون موقع کامپیوتر تازه اومده بود، مودم تازه اومده بود، اینکه تو با دایل اپ میتونستی وصل شی. با دایل اپ وصل میشدی به یه سری شبکه‌های بی بی اس بهش میگفتن. شبکه‌های بی بی اس بود که با هایپر ترمینال وصل می‌شدی، تکست بیس اینجوری میومد بالا، مثلا می‌خواستی با کی صحبت کنی بعد می‌ذاشتی اسلش چت مثلا پوبون، بعد می‌رفتی تو چت خیلی تایپ می‌کردی، اصلا گرافیکال و اینا نبود، مثل وب براوزر نبود، می‌دونی با یه اپلیکیشن واز می‌شدی که فقط تکست بود. بعد اونجا مثلا یه قسمتی داشت لایبرری، مثلا اون دیگه مثلا اولین حالت فایل شیرینگ اینجوری بود که مثلا ملت اونجا مثلا می‌رفتی فایل می‌ذاشتن، مثلا دونه دونه عکس مثلا می‌ذاشتن، دونه دونه فایل موزیک می‌ذاشتن، بعد لایبرری بود، بعد مودریتور میومد مودریت می‌کرد. اینا مثلا همه قبل از داستان مثلا دنیای بلوتوث و مثلا حالا فایل بلوتوثی باشه. این اولین اینسپشن حالت نتورک بودن یه سری چند تا کامپیوتر با هم بود که بعد تو اصلا باید زنگ می‌زدی به شبکه، مثلا شرکت 10 تا خط گرفته بود، مثلا اگه 10 تا خط پر می‌شدن دیگه تو نمی‌تونستی بعد وصل شی، بوق اشغال می‌زد. مثلا بعد آیندگان بود مثلا 100 تا خط داشت، 200 تا خط تلفن داشت، 200 شماره بود بعد زنگ می‌زدی. بعد دیگه هم تکنولوژی پیشرفت کرد به یه شماره زنگ می‌زدی بشه که 100 تا شماره زنگ می‌زدی. خیلی قدیمه اینا. آره خیلی کوچیک بودم اون موقع. آره. تو متولد چندی؟ 66. 66. من 72 ام. نه بابا اصلا بهت نمیاد. دمت گرم. آره. بزرگتر میخوره؟ آره بزرگتر بهت میخوره. خب یه مقداری مچرتر رو خب اولا که کار دادی بیرون، وقتی یکی میده کار میده بیرون خب کلی تجربه باید آدم انتظار داره پشتش باشه. ولی خب نسل شما هم یه مقداری فرق میکنه با ما دیگه. شما این اضافه کاریای ما رو نکردین. این اضافه کاریایی که ما کردیم خب یه اینسایتی بهمون داده از اینکه دنیا چه جوری بود و چیکار باید میکردیم و اینا. ولی خب شما سریع رفتین سر اصل قضیه، میدونی؟ یعنی مثلا همین حرفی که دارم میزنم، مثلا اگر تو داری فکر میکنی که الان مثلا چه جوری باید مثلا آهنگ بسازی و نمیدونم به قول خودت مثلا میری لوپ ها رو دانلود میکنی از یه جایی رو، نمیدونم از یه لایبرری استفاده میکنی و اینا، اون موقع اصلا این لایبرری ها نبود که ما استفاده بخوایم بکنیم، میدونی؟ و ما یه مقداری اضافه کاری تو سن ما اونجا بوده، میدونی؟ در صورتی که مثلا الان تو با آیپد میتونی مثلا کلی کار خفن بکنی، تو میتونی الان با سریع بری سر اصل قضیه. ولی ما خیلی زیر ساخت بودیم، یعنی کارمون خیلی باید زیر ساخت انجام میداد. این مشکلی که حالا تو حرف زدی ازش، حالا من اصلا به اینجا میخواستم برسم. ما اومدیم یه سایتی درست کردیم selfmistake-music.com که اون موقع اتفاقا یه بار با عرفان راجبش خیلی حرف زدیم، خندیدیم و اینا. یه سری ایمیل من دارم از اون زمان قدیم و اینا که مثلا تمام این من اگه قرار شد یه روزی یه فیلمی از این موسیقی زیرزمینی درست بکنن و اینا، من کلی عکس و ایمیل و اینا دارم که همش هم مال همون دور زمان است. تمام این جنگ و دعوا و همه اینا رو من دارم، یه جوری آرکایو شده. بعد یه اتفاقی که اون موقع افتاده بود مثلا کلکل سر این بود که واقعا خب تو حالت بیلبورد نداشتی که واقعا بتونی بفهمی که آهنگ کی چند بار شنیده شده یا واقعا کی پاپولار تره، میدونی؟ اون موقع مثلا یوتیوب نبود که مثلا کانتو بزنه، اسپاتیفای نبود کانتو بزنه، آفلاین بود، اصلا رو وینامپ داشتن گوش میکردن ملت، MP3 دانلود میکردن، یعنی وینامپ. آره تعداد دانلود بود، اصلا وینامپ خیلی خفن بود، حالا به اونم میرسیم. آره. بعد تو به خاطر اینکه مثلا بفهمی کی پاپولار تره، تعداد دانلودها رو باید فقط میتونستی بشماری، ولی اون وقتی که تعداد پلی‌ها رو نمیتونستی بشماری. که بعد یادم last.fm اومد گفتش که اوکی من last.fm اونایی که پایم بیان پلاگین ها رو اینستال بکنن رو کامپیوترشون، من تعداد پلیارم حساب میکنم، اون وقت همه جا اگریگیتش حساب میکنم. یعنی تو اگر مثلا روی این وبسایت گوش دادی یا رو کامپیوترت لوکال گوش دادی یا تو اگه با وینامپ گوش دادی اون با ویندوز مدیا پلیر گوش داده، من اگریگیتش اسکرابل بهش فکر کنم بهش میگفتن، یعنی تو last.fm اسکرابل می‌کردی، همچین کاری می‌کردی. و اونجا بود که جنبه حالت بیلبورد مثلا به وجود اومد. یعنی مثلا last.fm شده بود یکی از سورس‌های اصلی این که تو بفهمی یه آهنگ چند بار پلی خورده، چون معمولا اتفاقا آفلاین داشت می‌افتاد. الان خب خیلی راحت‌تره، آنلاین هی داری دیتا شیر می‌کنی، کی چقدر گوش کرده، چند درصد آهنگو گوش کرده، تو اصلا آهنگ از دقیقه 1 چند نفر رو هوک کرده، از دقیقه 2 چند نفر رو دراپ کردی. حتی رو یوتیوب هم همینطور. یعنی مثلا من دیتایی که میتونم روی کانورسیشنی که الان با تو دارم و بعدا رو دیتا یوتیوب ببینم، مثلا من میتونم ببینم که کی آدینسمو دراپ کردم، کی حال نکردن، کی پاس کردن رفتن بعد. خیلی و اینا مهمه و اینا و تمام این
اتفاقایی که الان داره میفته بر اساس این دیتاهایی که الان داره به وجود میاد. و به نظر من حالا تو سفریستک میوزیکی که ما اون موقع داشتیم میساختیم، اون موقع رادیو جوان هم اصلا موقع اینترنت نبود به این شکل که الان داریم صحبتشو میکنیم و اینا. اتفاقا من با حامدم صحبت کردم، حامدی که رادیو جوان رو ساخته و حامدم چون توی دنیای دیولپری و اینا یه مقداری بوده دیگه، یعنی مثلا اپ CNN خیلی اسمارت کلا. آره حامد خیلی سال زحمت کشیدم واسه اون پلتفرم، 15 سال میشه. حالا اون موقع خب مثلا رادیو جوان و اینا خب واقعا یه مقداری مثلا کالچرشون هم کالچر همین موزیک پاپ و اینا بود، یعنی واقعا کاراکتریستیک وایز هم این بودن. ما خیلی موسیقی زیرزمینی بودیم و ما سایت 021 مون اصلا خیلی راه نمیدادیم. یعنی یکی از چالنجای ما اینطوری بود که آقا مثلا آرتیستا باید بیان کانفرم بشن، بعد هر کی که میومد میشد اجازه بدیم آقا اینا رو هم بیاریم تو سایت 021. یعنی هی مثلا یادم اون موقع مثلا رضا پیشرو بود، نمیدونم هیچ کس بود، یه سری بودن که اصلا اغرب و مغرب و از این اسمایی که دیگه الان وجود ندارن، خیلی از این چیزا خیلی زیاد داشتیم. و اتفاقی که افتاد اون موقع بود که ما اون موقع اتفاقا همون موقع فکر کردیم به یه حالت مدلی که اوکی ما الان چجوری میتونیم یه کاری بکنیم که رونیو رو با آرتیستا شیر بکنیم. و اولین ایده رو اتفاقا ما ببین اینی که دارم بهت میگم مثلا قبل از اسپاتیفای بود. البته اینا لزوما مهم نیست ایده رو کی زودتر داشته، مهم اینه که کی شرایطی فراهم شد که تو بتونی این ایده رو اکزیکیوت بکنی. به من بگو اگه دارم داد میزنم، چون این صدایی که داره میکنه تو خوبه سر من اونقدر ببین اونقدر بد نیست فکر می‌کنی. من خیلی دارم میشنوم اینجا ولی آره اونقدر بد نیست. اوکی. و اون موقع اتفاقی که افتاد اینطوری بود که ما اومدیم یه مدلی درست کردیم. اتفاقا هنوز پروتوتایپاش هم دارم. این اسپاتیفای ما اینجوریه که آقا ما بریم تبلیغ بگیریم، همین تبلیغای گوگل ادوردز و اینا رو که داریم میگیریم خودمون که داریم رونیو جنریت میکنیم، این چرا این رونیو رو ما داریم برمی‌داریم. ما الان کانتنت من آرتیستان دیگه، این همه آرتیست دارن اینجا میان دانلود میکنن آهنگاشونو. اون موقع بیاد تو اینا هم همه اول قضیه بودن، حتی رادیو جوان و اینا مثلا اول قضیه بودن. ما اومدیم گفتیم که آقا ما میایم رونیو شیر میکنیم. اون موقع اصلا ایده رونیو شیر ببین به سر کسی هم نخورده بود که تبلیغی که تو داری از بیرون میگیری و بیا با آرتیستات بر اساس تریل پلی شیر بکنی. و ما مثلا اینجوری بودیم که آقا بر اساس دانلود هر کی بیشتر دانلود شده پول بیشتری بهش میدادیم. ولی اون موقع چون هنوز تکنولوژی خیلی اولش بود شروع شدیم گیم شدن. یعنی این ملت میادن کلیک میکردن تعداد دانلوداشون میرفت بالا که مثلا این داستان نشون بدیم. واسه این ما این داستان یوتیوب و داستان مدل اسپاتیفای رو خیلی وقت پیش قبل از مثلا شاید خیلی مثلا 10 سال 5 سال قبل از اینکه اصلا اسپاتیفای بیاد تو بازار ما همچین ایده رونیو شیر رو برای آرتیستا داشتیم. هنوزم برام جالبه که رادیو جوان به اون مدل نرفته، یعنی به یه مدل حالتی که مثلا یه حالت اگریگیتور باشه، شبیه میوزیک پلیر بشه تا شبیه وبسایت. حالا اپ موبایلش هست ولی هنوز شبیه وبسایته تا شبیه یه میوزیک پلیر شبیه اسپاتیفای. و مدل رونیو شیرینگ نمیدونم داره یا نه، یعنی خیلی چیزی که مثلا از این ور اون ور میشنوی اسم خوشنام درباره این که با آرتیستا خیلی خوب دیل میکنه نداره. رونیو شیر فکر نمی کنم، چون من ببین با هر کسی اولا یه جوری دیل میشه. خب یعنی اینجوری نیست که مثلا یه چیز مشخصی باشه که همه بدونن، با هر کسی یه جور دیل میشه و رونیو شیری وجود نداره تا جایی که من میدونم. فکر میکنم قراره یه سری پلتفرم‌های جدید بیاد، حالا خیلی اینفورمیشن نمیتونم راجع بهشون بدم، ولی دارن یه حرکتایی میزنن که این رونیو شیر انجام بشه. فکر میکنی این قضیه که کردیت کارت نداره ایران خیلی چیز نیست تو این قضیه؟ ببین اگه اصلا مشکلای بزرگ نیست، اگه اصلا بخوایم برسیم سر این موضوعی که مشکل ایران یکی دوتا نیست اصلا. حتی من یه بحث دیگرم سر این داستانه این که تو الان رونیو مثلا سر یوتیوب داری هم داشتم با یه چند تا یوتیوبر دیگه. یه مشکل دیگه که وجود میاد مثلا اینه که ما ایرانی‌ها بدبختیمونه که پلن هیچ وقت نمیتونیم بکنیم. ببین الان تو اگه تعداد پلی‌ها رو یوتیوب بالاست احتمالاً درصد خیلی بالای قابل توجهی از ایرانه دیگه. درست. اگر ایران یوتیوب رو فیلتر در بیاد رونیو من و تو روی یوتیوب دراپ میکنه مشتی. من که حالا رونیو خیلی ندارم چون مال مثلا در حد مثلا بچهای استارتاپ و ایناست، ولی کلا مثلا چون ملت دارن با وی پی ان وصل میشن، کسایی که بیت دارن میکنن روی اون آی پی ادرس برای تبلیغ دادن پول دارن میگیرن. یعنی مثلا یا اگه یوتیوب فیلتر ایرانو برداره یا ایران برعکس فیلتر یوتیوبو برداره دیگه کسی تبلیغی نمیاد، کسی تبلیغ نزده برای مارکت ایران. خب واسه من الان این فیلترینگ یکم به نفع قضیه است، ولی باز استار سیف پاث تو فیوچر. میگی البته شاید هم پاتک ایران هم هست، البته این کارو کرده شاید دمش گرم داره، آدم نمیدونه واقعا اینا دارن چیکار میکنن.
ولی از یه طرفی مثلا اگه فیلتر رو بردارن خیلی از این رونیو دراپ میشه. بزرگترین مشکل ایران نبود کردیت کارت اگه داری اینو اینجوری حساب میکنی. یعنی هیچ رقمه. من خیلی ساله که سعی کردم تو مارکت ایران یه کاری ما بکنیم، هم از استارتاپ داشتنش تو ایران، هم از کمپانی داشتن تو ایران، هم از علاقه به موزیک و اینا. هر کاری میکنی، اولا مارکت 80 میلیون در مجموع مارکت خیلی گنده ای نیست تو دنیای الان. میتونی بگی 80 میلیون نفرا، ولی اونقدری نیست، مارکت گنده ای نیست. تازه 80 میلیون رو اگه بخوای مثلا خیلی مثلا 10% هم مثلا بخوای در نظر بگیری که مثلا بشه پول از توش درآد، خیلی مارکت کوچیکیه در مجموع کلا. 8 میلیون. آره خیلی مارکت کوچیکیه در آخر اگه بخوای حساب بکنی که کیا پول بدن و بابت. البته ببین ایرانی بیرون ایران هم وجود داره، تو فقط داری توی خود کشور ایران میگی، درسته؟ آره ولی خب همه یه جوری همدیگه رو پوش میکنن دیگه. یعنی تو نیاز داری اتفاقی توی ایران بیفته یا یه سری ترانزکشن های برقرار بشه که هم این وریا انیبل بشن هم اون وریا انیبل بشن. ولی کلا حالا جالبه که مثلا تو هم میگی دارم فکر میکنم به این سری کارایی کردن و اینا، ولی درست کردن پلتفرم سنترال توی ایران خیلی کار سختیه. یعنی یک دلیلی که الان میبینی مثلا رادیو جوانم یک تاز داره میره، بیشترش جنبه ایجشه. یعنی دیگه انقدر تو این بازی بوده و ددیکیتد بوده که دیگه تا تاش رفته و خودش هم نگه داشته تو شرایط مختلف تا دیگه انقدر طول کشیده رسیده به یه جایی که دیگه کانکشناشو الان داره و کارهایی که داره میکنه و حتی من نمیدونم تیپ اکتیویتیاش چجوریه. یعنی مثلا بیشتر فکر میکنم الان حالت لیبل شده، نه یعنی مثلا سرمایه‌گذاری میکنه، هم لیبلن هم دیستریبیوشن میکنن هم پلتفرم، یعنی 3 تا کار همزمان. عین اینه که اسپاتیفای خودش بشه سونی، خودش هم بشه دیستروکید. یعنی هم آهنگ تو این کار البته تو دنیا انجام نمیشه چون درست نیست، به خاطر اینکه تو بخوای رجیستر بکنی مثلا خودتو از لیبل، اون جایی که میخوای رجیستر بکنی نمیتونی تو هم پلتفرم باشی هم لیبل باشی هم دیستریبیوتور، چون اینا خیلی کارهای خیلی متفاوتی با هم دیگه. میدونی یکی کارش اینه بره مثلا رونیو های تو رو از این ور اون ور جمع کنه، لیبل کارش فقط اینه که آرتیست رو بیاره، تالنت رو پیدا کنه، روش سرمایه گذاری کنه، موزیک خوب بسازه و ازش پول در بیاره. و از اون ورم کدوم گفتیم؟ دیستریبیوتور گفتیم، لیبل رو گفتیم و پلتفرم. آره پلتفرم که کارش کلا یه چیز دیگه است. پلتفرم که یه پلتفرمی که میاد بالا، حالا روش نسبت به کاری که دارن انجام میدن یه سری اتفاقاتی میفته. ولی الان 3 تا کار رادیو داره همزمان انجام میده و چند تا کارهای دیگه هم میکنه. ببین من هیتی ندارم هیچ موقع واسه رادیو، اتفاقا من خیلی میگم که آدمای فوق العاده اسمارتی بودن و دمشون گرم که تونستن یه همچین چیزی رو 15 سال ادامه بدن هر روز مثلا، میدونی، و هیچ وقت مشکلی هم پیش نیاد، خیلی حرفه‌ای. مشکل من با این قضیه اینجاست که این شکلی نیست اصلا داستان. یعنی باید آدم‌های دیگه‌ای هم بیان. میدونی مثلا من خودم هر موقع میخوام یه ایده و پلتفرمی فکر کنم، اولین چیز به ذهنم میرسه که خب این پلتفرم الان خیلی گندشه، تو ایران میبندنش. خیلی تاشو نمیتونم ببینم که خب کار ما گیر چیه واقعا. یعنی تو ایران اگر امروز پوبان یه ایده خفن بزنه اصلا میذارن همچین حرکتی انجام بشه؟ آیا علمشو هنوز ندارن یا مثلا مشکل چیه که مثلا یه چیز مثل کردیت کارت نیست؟ می‌بینی بالاخره خب وقتی یه سری آدم یه کشوری دستشون رو انقدر پول دارن، 100% سمارت ترین و خفن ترین آدما تو همه چی هم برای اونا کار میکنن، چرا یه چیزی مثل کردیت کارت هنوز به وجود نیومده اونجا؟ مانتلی سابسکریپشن رو هیچ چیزی چرا وجود نداره؟ چرا همه چی انگار اونجا میدونی انگار مثلا مردم الکی همجوری هستن، فقط انگار یه سری یوزر منظورم لوزر نگفتم، انگار یه سری یوزرن که فقط استفاده بکنین از این و این و این شکلیه دیگه. اینکه کردیت کارت داشته باشین، هر کسی بتونه خودش واسه خودش کردیبیلیتی داشته باشه، کاری انجام بده، واقعا اونجا الان نگاه می‌کنم اینا مگه ایران بودم یک کدوم از این کارهایی که الان اینجا می‌کردم و نمیتونستم بکنم. و یا ایده ها مثلا من اینو از واقعا میگم اون روزم گفتم تو بهترین آدمی که میشه ازش پرسید اونجا مشکل کار چیه. یعنی تو یه ایده بمبی هم داشته باشی کجا کارت گیر میکنه؟ یعنی نمیخوان یه کسی مثل سهیل بهتره کنه یا تو باید رونیو تو شیر بکنی تا اجازه بدن کار بکنی؟ چیه گیر کار؟ ببین ما که به مراتب بارها تو این پادکست ها که با بچهای استارتاپی و مدیر عاملا و سی او اینا گذاشتیم راجع به این موضوع صحبت کردیم که اصلا کلا حالا داینامیک ایران در این که اصلا نمیخواد کشور بزرگ شه. یعنی این حرفا رو ما چند بار زدیم، اتفاقا فکر کنم جا داره اینجا دوباره بگم. ببین من مته دارم میکنن تو مغز من اینجا، نمیدونم میاد پایین یاره اینجوری. آره مثلا تا حالا چیزی ندیدم، اونم از شانس منه.
ولی آخه هی افکارش رشته‌های من انقدر توی حرف میاد تو سر من، همه رو داره اینطوری مته میکنه. ولی بذار اول این دو بهت بگم. ببین اتفاقی که توی کانادا و آمریکا و اینا افتاد، من فکر کنم تو دیده باشی. منم تو آخرین بار که ایران بودی یا که ایران رفتی اومدی؟ ایران 3 سال پیش. اوکی. خب پس همزمان یه ما رفتم کانترکت ببندم اومدم. خیلی مشکلی هم نداریم میری بیای ها؟ یعنی گیر الکی بهت نمیدن؟ نه فکر من کار سیاسی نمیکنم. قرار نیست کار سیاسی هم نیستم. آخه قرار نیست کار آخه معلومه با ایران چیکار باید بکنی حال نکنن، میدونی؟ یعنی بحثم اینه. منم نمیدونم الان میتونم برم ایران بهم گیر بدن یا نه. یعنی اینقدر احمقانه است واقعا قضیه. هیچ منم کاری نکردم، دارم راجع به بیزنس استارتاپ حرف میزنم، میدونی؟ ولی ایران بدبختیش همینه دیگه. خیلی معلوم نیست اصلا چی نکتهش چیه. ولی نکته‌ای که وجود داره تو ایران اینه که ببین تو ایران خنده‌داری قضیه اینه که تو وقتی مثلا میای کانادا یا مثلا یه کشور این تیپی میری، تو یه مقداری با کلیت کشور چیکار کنم الان زیاد شده. الان بگم این اصلا قبلش که مثلا بهت گفتم بیا با هم صحبت بکنیم صدای چیز بود، در حد مثلا داشتن آب و جارو می‌کردن، الان ما مته. یه نکته‌ای که حالا چک کن بعدش اگه زیاد بود میتونیم یه سری صحبت‌ها رو اینجاش حالا میتونیم یه تیکه کاتریز بزنیم، ولی مثلا بعدش اگه چیز شد میتونیم یه بار دیگه صحبت‌ها رو بگیریم اگه دوست داشتی یه موقع دیگه. آره حتما سریاش آره ادامه میدیم. آره ادامه بدیم. ببین مثلا تو توی اینجا یه اتفاقی که برات میفته اینه که تو با کل کشور همسویی. یعنی مثلا اگر چه میدونم مثلا پندمیک شده، تو همه دست در دست هم دارن کمک میکنن که مثلا این کشور به جایی برسه، سریعتر این پندمیک تموم بشه. یا اگه یه استارتاپی زدن همه دارن چی مثل تیم ورزشی فوتبال دیدی کل کشور داره دست میزنه که مثلا این تیم مثلا بشه قهرمان. ولی توی ایران اینجوری نیست. مثلا توی ایران ما مثلا کمپانی خیلی بزرگی داریم مثل دیجی کالا، مثل اسنپ، مثل دیوار، مثل کافه بازار، مثل و اینا هر کدومشون حداقل به نوبه خودشون تو ایران میتونستن توی منطقه ایران حداقل بزرگ شن. حداقل تو خاورمیانه مثلا اسنپ میتونست، چون داشتیم دیگه مثلا الکریم ما داشتیم، چرا یه کمپانی دبی باید بیاد خاورمیانه رو مثلا بیاد بگیره بدون رقیب؟ در صورتی که مثلا دیجی کالا میتونست بشه آمازون خاورمیانه، میدونی؟ یا مثلا کمپانی‌های خیلی مختلفی داریم، چون ما دور و برمون هم کم نیست، مثلا افغانستان، آذربایجان، ارمنستان، یعنی فقط هم ایران نیست. یعنی اگه بخوایم مارکت حالا فارسی زبان رو مثلا بخوای در نظر بگیری یا کلا مارکت از نظر لوکیشن میدل ایست رو بخوای از نظر بگیری، مارکت خیلی بزرگیه و داری هم میبینی اطرافیان دارن این کارو میکنن. مثلا تو داری میبینی از دبی و اینا مثلا الکریم و استارتاپ‌های دیگه میان و اون میکنن همه جا رو. ولی تو ایران یهو مثلا احساس میکنی که مثلا یه سریا مثلا نمیخوان بذارن دیجیکالا گنده بشه، یه سریا مثلا نمیخوان بذارن اسنپ گنده بشه. یعنی نمیدونم این احساس این که همه دست در دست هم میخوایم یه کاری رو بکنیم به وجود نمیاد. چرا شما هم نمیدونم. واقعا یه مقداری به هر حال از یه بحث ساختار حکومتی که حکومتی از به این معنا که یه مقداری اولد هم هستن، یعنی قدیمی هن. یعنی هنوز اینی که بابا اینترنت هست و نمیدونم اتک‌های سایبری و اینا هنوز 2000 نیافتاده دیگه، هنوز با چرتی هست قضیه دیگه. یعنی یه مقداری اون مایندست نیست که آقا تو اگه با بیزنست آنلاین بشه، این بیزینسی که من اینجا نمیدونم دارم فرش میفروشم تو بازار رو بین میره. میدونی هنوز بافت انقدر بافت قدیمیه، کسی هم حاضر نیست که بافت قدیمی رو کاملا بین بره و جای خودش رو بده بافت جدیدی. یکی از مشکلات قضیه به نظر من این هست، یعنی یکم بحث کالچراله که اول از همه تو بای دیفالت وقتی میخوای تو ایران بزرگ شی، انگار برای بزرگ شدنت باید یه جنگ و دعوایی داشته باشی. یعنی اینجوری نیست که همه بگن آقا پاشو دمت گرم، پاشین همه میخوایم با هم این قضیه رو بزرگترش بکنیم. این اتفاق داره اینجا میفته. توی کانادا تو یه مقداری احساس میکنی که اگه تو یه استارتاپ کانادایی هستی، کل کانادا یه جوری دوست داره سری استارتاپ کاناداییشو هایلایت بکنه به عنوان یه کسی که رفته تو المپیک. تو اصلا کلی لون و اینا میگیری، گرانت میگیری، خودشون قشنگ رات میندازن. آره ما آدممون رو میفرستیم المپیک باش دعوا داریم، آدممون رو میفرستیم نمیدونم مسابقات شطرنج دعوا داریم. آدم مثلا نمیفهمم چیکار داریم میکنیم. مثلا اصلا کلمه خانه یعنی چی؟ من دیگه معنی هم به عنوان کشور ایران من نمیفهمم. سر هر کاری که میخوای بکنی باش جنگ و دعوا داری، حتی کار خوبم هست باش جنگ و دعوا داری. واسه همین یه مقداری بحث غم انگیز اولش اینطوریه. برو بیشتر تو صحبت کن، من یکم میوت کنم خودم. آره دیگه میگیرم چی میگی. بحث واقعا بحث غم انگیزش اینجاست که میگم
منم دقیقا نمیدونم مشکل این داستان کجاست. وقتشو نداشتم، مثلا انقدر درگیر کارهای خودم بودم که برام ببینم دقیقا از کجا داریم به این مشکل میخوریم. ولی الان برای ما هم همینه، به یه پلتفرم میخوایم فکر کنیم. مثلا فکر کنم یه پلتفرم موزیکی ما بزنیم که آقا این کارو بکنیم، مثلا همون ایده که تو گفتی رونیو بدیم به آرتیستا، شیر بکنیم، از رو یه درصدی بگیریم، قشنگ لیبل بشیم، پلتفرم بشیم، فلان بشیم. ولی با هر کسی هم صحبت میکنی تاش میگن تاش میخوای چیکار کنی؟ گندشی میبندن اون که چیکار میخوای بکنی خود تاش فلان، مثلا همش شده همین. و این شده که الان میدونی من باور خودم اینه که آقا ما به جای اینکه بیایم روی اسپاتیفای دهن خودمون رو سرویس کنیم، آقا بریم روی پلتفرم دیگه از یه کشور دیگه خودمون خفنشو بزنیم. و من این قسمتش که واسم هضم نمیشه اینه که آیا این ساختار حکومتی اصلا نمیخواد، از قصد نمیخواد این اتفاق بیفته؟ یعنی مثلا خودشون بیزنس های دیگه دارن مثلا نفت و حالا یه سری بیزنس های خیلی گنده است که این بیزنس موزیک و اینا واسهشون خیلی کوچیکه. چون ببین البته اینم بهت بگم بیزنس موزیک انجام میدن زیر اون داستان وزارت ارشاد و موزیک و مجوز و اینا، یعنی آردی دارن بیزنس موسیقی هم انجام میدن و حالا پولم میزنن شبیه از آرتیستا و اینا. ولی عجیبه تو انقدر پول توی کشوری داشته باشی با اون همه قدرت و بالاخره خب خیلی با قوی، خیلی با پولدار باشی که یه کشور دست تو باشه. مگه میشه داستان ترسیانت و اینا رو هم شنیدی دیگه؟ ما الان اینقدر داریم به عقب میریم که الان فعلا باید حواست باشه عقب‌تر نریم، به جلو رو فعلا نورد کوریا دیگه، نورد کوریا میشیم. آره یه موقعی آدم حس میکنه کل دنیا دوست دارن اون کارو بتونن با آدماش بکنن، میدونی؟ یعنی یه موقعی من حس میکنم ایران جلوتر از اتفاقا کشورهای دیگه است تو یه چیزایی که اونا دوست دارن. میدونی چی میگم؟ این حتی طرز فکر من حس میکنم که در آخر مثلا در 400 500 سال دیگه اینا میخوان یه بردهداری کلی تو کل دنیا باشه که دیگه مثلا 200 نفر آدمی که تو قدرتن بقیه زیر دستشون باشن و مثلا نورد کوریا جلوتر از بقیه است. ایران میخواد بشه نورد کوریا. حس میگم همین احساسی دارم، یعنی کنترل رو دوست دارن که داشته باشن همشون. ولی این که از یه چیزی مثل موسیقی الان مثلا استریمینگ که اینقدر درآمد توش بالاست، یعنی خیلی از آرتیست‌ها الان از استریمینگاشون بیشتر از کنسرت‌ها پول در میارن، استریمای بالا میزنن میلیون دلاری. چرا یه همچین بیزنسی تو ایران نیاد که بچهای 16 17 ساله ما پس فردا یکی بتونه میلیونر شه؟ تو ایران من یادم میاد که حالا این بس دور رفتم تو قرا اینا، ولی اب نره باید صحبت بکنیم یه جا راجبش. تو ایران این قضیه که مثلا من بیزنس بکنم و پول درارم توی سن مثلا 21 2 سالگی یه چیزی بود تو ذهن من، مثلا تو اون جوی که من بودم خیلی عجیب غریبی بود. مثلا اون بچه‌ای که کار می‌کردن یه سریایی بودن یا دیگه خیلی نرد بودن، از اون دیوونه‌های خفن بودن، یا یه کسایی بودن انقدر مشکلات خانوادگی داشتن باید یه بیزنسی می‌کردن. بقیه همینجوری باید درس می‌خوندن تو اون سیستم مزخرف آموزشی اونجا و بزرگ شن و بشن 30 سالتون، بعد حالا 30 سالتون شد از پیش مام باباتون بیاید بیرون برید شروع بکنید کار کردن، تازه تو 30 سالگی دنبال علایقت بیفتی و خب یه ذره دیره اون موقعی که تو شروع بکنی تازه بخوای تو مارکت سن پایین‌تر مثلا کارهای هنری و اینا. ولی نمیدونم دیگه، عجیبه واسم، همیشه عجیبه که چرا این اتفاق نباید بیفته و خدا رو شکر حالا یوتیوب و اینا داره راه میفته. ببین این قضیهش باز میگم ناشکری نمی‌کنم، یوتیوب راه افتاده، اسپاتیفای خیلی بهتر شده، همه اینا. ولی به عنوان مثال خود من، تو فکر کن من رو رادیو فقط 500 میلیون ویو دارم، 400 میلیون 500 میلیون رو ملوبات، رو باتای تلگرامی که فری کارای ما رو دزدی پخش میکنن، حتی اجازه هم نمیگیرن، نزدیک 70 80 میلیون تعداد دانلود داشتم. یعنی مثلا این 70 80 میلیون نفری 10 بار شنیده باشن 800 میلیونه که نفری 10 بار بیشتر شنیدن. 100% اون موزیکا رو ریپیت هی میره. شاید چند بیلیون ما ویو داریم رو مارکت ایران. چند مثلا الان اسپاتیفای سر هر 1 میلیون ویو تقریبا از $4000 یو اس دی به تو میده. من اگه 1 بیلیون زده بودم الان واسه خودم سرمایه گذار بودم اینجا. یعنی اینجا 20 تا خونه داشتم، زده بودم تو ریال استیت، چه میدونم، همه کار کرده بودیم. ولی میگم دیگه این قضیهش واسه من خیلی عجیبه که خیلی دیپتره از این داستان که چرا نمیخوان این اتفاق بیفته و چرا اصلا هیرویی نمیخوان ساخته بشه انگار. یعنی هیچ کاراکتری دور مثلا یه کسی مثل کانیه وست نمیخوان نمیذارن به وجود بیاد. مردم ایران هم ما مثال میزنیم خیلی به من میپرن. من خیلی وقتا شده استوری میذارم جیزی و کانیه و اینا، میگم آقا اینا رو ببینید،
1 بیلیون یارو پول داره. این به خاطر اینه که بیزنساشون راه افتاده و دارن انجام. همه برمیگردن میگم تو کی هستی خودتو با کانیه مقایسه کنی؟ تو کی هستی همچین حرفی بزنی؟ خب اونها هم مثل ما هیچ فرقی نمیکنه. اونها فقط توی کامیونیتی دیگه دارن کار میکنن که اون بیزنس راه افتاده. یعنی مردم خودمون هم خیلی دلشون نمیخواد انگار کسی هیرو بشه. انقدر همه رو تو فشار میذارن که به خودمون هم حتی افتادیم خیلی وقتا. خب ما خیلی کمتر هم دیدیم. ببین مثلا ما وقتی خود من مثلا اومدم اینجا، یادته مثلا بچه که بودیم متالیکا میگفتن نمیدونم اینا شیطان پرستن، نمیدونم مرلین منسن، نمیدونم اینا اینطورین، نمیدونم همش این بعد قضیه رو میدیدیم. و وقتی اومدیم بیرون مثلا من یهو متوجه شدم که او بابا این متالیکا تمام این متن آهنگا خود اند فلسفه همینه. میدونی یا مثلا مرلین منسون تو مثلا میشینی مصاحبهاشو نگاه میکنی، جوابایی که میده به مجری‌ها، طوری که مجری‌ها رو مثلا واقعا قانع میکنه و مثلا مجری سوال خیلی داغون میپرسن و طوری که حرف میزنه قشنگ متوجه که یه فیلسوفه. یا مثلا تو مثلا یه کوبی برایانت رو نگاه میکنی، نمیدونم تمام این آدمایی مثل جیزی اینا رو نگاه میکنی، فکر کنم تو ایران تو فقط خیلی سطحی فکر میکنن اینا خوانندن. من واقعا فکر مثلا اسنوپ داگ واقعا فیلسوفه، میدونی؟ و واقعا من نمیدونم آیا مردم تا حالا مصاحبه های مثلا جیزی رو دیدن؟ مثلا دیدن مثلا جیزی و وارن بافت با هم مصاحبه کردن، کنار هم صحبت کردن؟ خیلی خیلی خوب گفتی، خیلی نکته خوبی رو گفتی. قضیه رو هنوز نمیدونن چیه که این کرکترایی ان که دارن، حتی حالا یه وقتایی هم میخونن، کرکتر سازیه به وجود نمیاد. منم مشکلم همینه. مثلا اون هیرویی که میگم منظورم همین بود که این کرکتر دیگه به وجود نمیاد. یکی مثل جیزی رو ببین چی شد که شد جیزی، چی کار کرد که شد جیزی، چه شرایطی اینو جیزی کرد. فقط میگن میخونه، خوب میخونه. مثلا یه آرتیست رو گوش میدن میگن خب این مثلا باحاله، این ترکش خوب بود، بد بود، در همین حد دیگه. نمیدونن اینا دارن چی کار میکنن. و ببین یه مشکل دیگه هم بود، اینه که مرلین منسون خیلی خوب مثال زدی که اینا واقعا فیلسوفن اینا، ولی فیلسوف هستن به خاطر اینکه خب خیلی شرایط کارشون باز بوده، اینا تونستن فوکس بکنن رو اون کرکتره. من خیلی دوست دارم فوکس بکنم رو کرکتر پوبان. من الان بیشتر فوکس هم اینه که این کورپوریشنی که ساختم به اسم پوبان، حالا هر اسمی، علی آقا، این کورپوریشن رونیوش دوچار مشکل از این ور اون ور و من یه نفری وایسادم زیر بار 1000 تا چیز دارم سعی می‌کنم رونیو رو درست کنم. وقت نمی‌کنی که تو بری خودتو بسازی. میدونی من یعنی یه موقع ممکنه دلیل این گیرا اینا این باشه که تو انقدر درگیر این کارا بشی که وقتی واسه ساختن کاراکترت نباشه. یعنی شاید خیلی هوشمندانه و اسمارت این قضیه چیده شده که برای کنترل شدن، مثلا من بیام بگم سهیل هزاران مشکل واسه تو پیش بیارم، تو میری مشکلاتو حل کنی، دیگه یادت میره، خوشحالم هستی، میگی ای ولی یوتیوب دیگه داره راه میفته. این یوتیوب حق طبیعی تو بوده که باید میبوده که تو به اون چیزایی که هنوز بهش نرسیدی میرسیدی. و این حرفی هم که تو داری میزنی اتفاقا من یه مقداری ما مثلا یه سری صحبت داشتیم توی پادکست قبلیمون میکردیم. مثلا من داشتم با بچهای الوپیک صحبت میکردم، فاوندرای الوپیک. اونا یه چیزی، یه حالت سیستم لاجستیک تو ایران دارن که خب خیلی امید داشتن که بیزنسشون بتونه همه جا رو، مثلا اونم تو خاورمیانه و تو کل ایران بتونه اونم موفق بشه، و یا حتی بیزنس خودمون مثلا مثل ریحون و اینا. بعد مثلا ما شروع کردیم، ما دیگه تصمیم گرفتیم برگردیم، اومدیم کانادا و داشتیم راجع به این صحبت می‌کردیم. خب ما اینجا یه تجربه اسکیل خیلی خوبی هم اینجا داریم بهمون، داریم یعنی تمام کارهایی که مثلا تو ایران 3 سال طول کشید بکنیم و داریم اینجا 1-2 ساله داریم می‌کنیم، اون سرعت رشد داریم تجربه می‌کنیم. و بعد من می‌بینم که مثلا یه سری از بچه‌هایی که مثلا توی ایران مثلا الان هنوز موندن ایران و شرکتشون سر پایه، مثلا میان به ما تیکه میندازن که شما اگه میتونستین و این کارو بودین اینجا ایران مونده بودین. میدونیم حالا بماند که ما همون کارو هم کردیم تو ایران، همون موقع هم کمپانی از کمپانی الان اونها هم بزرگتره، ولی حرف حساب قضیه بیشتر این لاتبازی الانش نیست. حرف حساب قضیه اینه که دوست عزیز من، دمت اول از همه گرم که الان کمپانی هنوز آپن رانینگ تو ایران و داری این کارو میکنی، ولی داشتی درگیر اضافه کاری، تو خودت هم باید خیلی گنده تر از اون چیزی که الان هستی باید میبودی، ولی اصلا ادوکییت نشدی که میدونستی تو الان باید 10 برابر این چیزی که الان هستی باید میبودی. دیگه اینم داره بلندتر داره میکنه، یعنی اصلا مکانیکی الان اصلا دیگه. بعد من تا حالا تجربه نداشتم که یه بند، یعنی بدون اینکه نان استاپ یارو بخواد مثلا یه 2 دقیقه استراحت بده دیگه وسطش دیگه. تو کاندو زندگی می‌کنی نه؟ آره، طبقه 16 میتونن بکنن. من الان زنگ زدم پایین، گفت بله چرا نمیتونیم؟ کی گفت نمیتونیم؟ گفت تا 5 میتونیم، ولی استراحت نکرده. یکم مشکلم اینه 5 دقیقه یه چایی بزن حداقل.
خیلی اذیت کننده نبود کلش، ولی میگم یه ذره امیدوارم صداش توی میکروفونه نره، چون منم تا جایی که تونستم صدا رو کم کردم که خودم چسبیدم تو میکروفون که صدای من بیشتر بیاد بالا نیاد. ببین فقط تو از اینجا هم ریکورد می‌کنی نه این تصویر 2 نفره رو؟ آره خب که آره، چون یه جایی که دوربین قطع شد یه کاتی میشه رو اینا زد. عالی میاد رو هم. و میگم یه اتفاقی که داره میفته همینه. ببین الان من و تویی که اومدیم بیرون میتونیم بفهمیم که اینجوری هم میتونست باشه، یوتیوب هم میتونست باشه، کانیا وست میتونی بشی یا میدونی. ولی تو ایران تا موقعی که تو ایران بودی کانیا وست و اینا مثلا اینا موجودات دست نیافتنی بودن، میدونی. یعنی من خودم به مامانم که مثلا هر موقع بچه بودم مثلا کوچولی بودم مثلا مثال میزدم میگفتم بابا ما هم شبیه بیل گیتس میشیم، مامانم مثلا تیکه مینداخت که بابا بیل گیتس یه دونه است مثلا، میدونی. خیلی فرای اون چیزیه که مثلا فکر میکنن میتونی بشی. بیرون که میای یهو میبینی طولا دم دستره و حالا میونه این آدما کلی آدم دیگه هم زیرشون هستن، تازه دوزاریت میفته که بابا اینا خیلی هم اتفاقا دستیافتنی ان. یعنی همچین کانیه وست هم همچین آدم خیلی حالا اصلا بحث چیز جالب تریه. الان پوبون مجموعه آدم، الان پوبون نه تنها تاچ پوبون خودشو داره بلکه اگریگیت اینفورمیشنی که از کانیه وست و جیزی و تمام کسای دیگه هم دیده. یعنی تو نشستی پادکست اونها رو گوش کردی، بیزنس‌های اونها رو نگاه کردی، از اونها یاد گرفتی، پوبون هم هستی. اتفاقا تاچ تو میتونه گنده تر از اگریگیت حتی این سه تا آدم بشه، میدونی. یعنی مثلا من حالا اگه خیلی مثلا حالا بخوام لات بازی شاخشو بر نکنم، ولی من پتانسیل این که مثلا از یه آدم خیلی مثلا یه مثال بزنم مثلا ایلان ماسک گنده تر بشم ولی بیشتره، به خاطر اینکه من نه تنها ایلان ماسکو دیدم روز به روز اگریگیتشو گرفتم ازش یاد گرفتم، نه تنها اونو دیدم بلکه 2 تا آدم دیگه هم کنارش دیدم، خودم تاچ خودمو دارم. یا حداقل نمیگم اون کارو میخوام بکنم یا میخوام اصلا به اون سمت برم، ولی حداقل راه من برای اینکه به اون سمت برم باز بزرگتره، میدونی. و جاش هست، اکسپریانس اونم داری تو. آره یعنی مجموعه اگریگیشن ما میتونه خط خیلی گنده تر از اون بشه. اتفاقی که تو ایران داره میفته اینه که جیزی و نمیدونم اینا خیلی دست نیافتنی ترن. تو زمانی که نای بیرون نمیتونی بفهمی بابا اینا هم همین راهی که الان ما داریم میریم و رفتن، خیلی کار عجیب غریب تری نکردن. تو ایران البته خب واقعا هم دست نیافتنی هستن برای تو. اگه میخوای تو اون سیستم زندگی بکنی اینا، اون سیستم واسه تو دست نیافتنی میکنه این داستانو، به خاطر همون باز سقفی که توش وجود داره و بالاتر از اون سقف نمیتونی بری. ولی درست میگی کاملا، وقتی تو اگریگیشن همه اونا رو داری و اینکه اکسپریانس ها رو دیدی، مشکلاتی که پیش همه رو وقتی دیدی، خب تو 100% میتونی از اون گنده ترش هم بشی. پس خیلی چیز عجیب غریبی نیست که مثلا حتی تو بخوای به یکی بپری. میگم سیستم است دیگه، سیستم است که متاسفانه من مغز من نمیرسه که دارن چی کار میکنن، چرا داره این اتفاق میفته. اگه یه کشور اگه یه کشوری داشته باشیم بریم تو بازی اونا، اندازه اونا پول داشته باشیم، بیلیون ها دلار برای یه کشور، اون موقع میفهمیم یه بازیه که بالاخره حالا شاید 40 نفر آدم تو کل دنیا بلدنش. ولی فیر نیست. یه سوال ازت بپرسم، توی که الان داری فکر میکنی که مثلا یه پلتفرمی برای خودتون درست بکنین و اینا، آیا وقتی این حرفو میزنین آیا تو هم منظورت اینه که پس دیگه رو مردم رو اسپاریت؟ ببین چون سوال بزرگترین سوال پلتفرم زدن و این کاری که میخوایم بکنین اینه که بیهیویر مردم رو میخوای عوض بکنی یا نه. یعنی آیا میخوای دوباره یه وبسایت یا اپلیکیشن یه جای جدید درست بکنی که ملت دارن از اونجا هنگو گوش بکنن که تو مثلا این بیزنست بگیره یا نه؟ چون از همین اول میپرم بهت که اگر قراره یه همچین کاری بکنی که با طرز رفتار مشتری بخوای بازی بکنی، احتمالاً بازی رو میبازی. آیا یه همچین چیزی تو سرته وقتی از پلتفرم و دیستریبیوشن و بیزنس خودمون حرف میزنی؟ ببین من واقعیت این تو ذهنمه که ما پلتفرم رو بزنیم خب، ولی پلتفرم رونیو در بیاره، ما این رونیو رو بتونیم به شرکت‌های گنده نشون بدیم. مثلا سونی یا ببین کلا 3 تا لیبل بزرگ تو دنیا وجود داره، سونی، یونیورسال و وارنر، بقیه ایندیپندنتن. ما بتونیم رونیو به اینا نشون بدیم که اینترست اینا رو بگیریم که آقا بیاید رو موزیک فارسی هم سرمایه‌گذاری بکنید. این گول اصلی من تو موسیقی فارسیه که ما این پلتفرم و کلا بتونیم رونیو نشون بدیم. آقا ما هم داریم این کارو میکنیم. یعنی این اتفاقی که داره میفته الان تو ایران هم داره میفته. بعد اون موقع ادوانسا رو بگیریم از این لیبل‌ها، سرمایه‌گذار، حالا اسمش لیبل نمیذاریم، سرمایه‌گذار. آفرین، می‌خواستم به همین برسم. این پس بحث لیبل به معنی ترادیشنال که بیاد کمک ما بکنه به دیستریبیوشن و کمک بکنه به دیل گرفتن اینا نیست، بیشتر بحث سرمایه‌گذاری است.
آره که آدم دقیقاً خیلی لیبل ها همین کارو میکنن دیگه. لیبل ها مثلا اینجوری آرتیستی میخواد لیبل بگیره، اول میاد چند روز با تو صحبت میکنن و بعد یارو رفیقت میشه میاد خرج میکنه واسط پول بهت میدن باهات صحبت میکنه. خیلی آدم به لیبل فکر میکنه، تو ذهنش یه شرکت میبینه 40 نفر دارن. اینجوری نیست، یه آدم دیگه میاد با تو صحبت میکنه و کارتو پیش میبره جلو. حالا تیمای خودشونو دارن، دیستریبیوشن دارن، چه میدونم ویدیو میزنن این داستانا. ولی گل اصلی اینه که ما این سرمایه‌گذارا رو اینترستشون رو بگیریم. واقعیت من خودم الان مثلا اگر سرمایه‌گذار بودم میومدم نگاه میکردم تو موسیقی فارسی، میگفتم خب الان پولم بذارم تو موزیک یا برم تو ریال استیت بذارم. همون موقع میذاشتم تو ریال استیت، اصلا فکر نمیکنم راجع به این قضیه. و خب این آدم درک میکنه که این همه سرمایه‌گذار کله گنده هست، حتی این هم آدم هست تو ایران که پول دستشونه، بیرون ایران اصلا آدمایی که خیلی پول دارن ولی اینترستد نیستن تو موزیک. دیوونه است مگه بیاد پولشو بریزه اینجا که پولش آتیش بزنه پولشو. ما قصدمون اینه که رونیو رو و مردمو یه جهتی بدیم تو این پلتفرم‌ها تا بتونیم نظر آدمای پولدار و لیبل‌ها رو جلب بکنیم که بتونیم کانتنت بهتر درست کنیم و اصلا یه جورایی راه بیفته دیگه، موسیقی واقعی راه بیفته، نه فقط زیر زمینی و در حد تفریح و مثلا حالا ببینیم چی میشه. کشور دیگه ای رو میشناسی با سایز همین 80 میلیون ایران مثل ترکیه؟ که چون ببین شاید فقط بحث این نیست که آقا نگاه کنیم ما چقدر باحالیم، شاید واقعا حساب کتاب کردن گفتن مثلا اونایی که خیلی مثلا مال یک کشورن و مال یک لنگویجن همش هم رو هم بذاری باز خیلی عدد گنده‌ای در نمیاد که بخواد جذاب برای سرمایه‌گذاری باشه. چون فقط بحث موزیک نیست، تو فیلم ایرانی هم همین داستان، تو همه چی ایرانی همین داستانه، یعنی هر چی تو بخوای بگی تو ایرانیش هم همین داستان هست. ماشین سازی، فیلم، دقیقاً همه چیش همینه. یعنی اینداستری کلا ما نداریم، چون اینداستری هم که فقط خوندنه نیست. مثلا تو وقتی یه اینداستری داری که کنسرت میذاری کلی آدم دیگه هم مثلا اون ساوند چک هم داره حال میکنه، استیج دیزاینر هم داره حال میکنه، تیکت فروشی هم داره حال میکنه، همه دارن حال میکنن. مثلا بعضی موقع فکر میکنم که این ایران هم واقعا مثلا یه موزیک کنسل کرده داداش داری 25 تا بیزنس دورش هم کنسل کردی یا فیلمو مثلا کنسل کردی 50 تا دورش کاستم دیزاینر رو زدی تعطیل کردی، نمیدونم گیریموره رو زدی کارا رو تعطیل کردی، تدوین و داغون همه رو داغون مثلا هیچ نیست دیگه. یعنی یه کاری کردی 20 تا کار پشت ریخته به هم. کشور دیگه ای رو تا حالا فکر می‌کنی یعنی ببین من این حرفو میخوام بهت بزنم، میگم منم توی بازه زمانی مثل الان تو که البته هنوزم پایم یعنی مثلا من هنوزم که هنوز خیلی دارم به این قضیه فکر می‌کنم که توی مارکت اینترتینمنت ایران چی کارا میشه کرد، ولی یه جورایی هم لذت اسکیل رو توی یه سری بیزنس‌های دیگه چشیدم که واقعا تو مثلا میتونی مثلا توی بازه زمانی مثلا کوتاهی از به جای که از 1 بری به 100,000 از 1 میتونی بری به 100 میلیون. میدونی تو بیزنس تک و حالا به هر حال اینم کاری که تو می‌خوای بکنی به هر حال یوتیلایز کردن تک. ولی مثلا یه دلیلش این میتونه باشه که مارکتش خیلی گنده‌تر میتونه نباشه. آیا مثلا بنچمارکی داری بگی آقا ولی نگاه کن مثلا ترکیه رو نگاه کن، زبانشون ترکی اینقدر جمعیت دارن اینجوریان. میخوام ببینم که این حرفایی که داری میزنی بیشترش خیلی حالت ایموشنال داره که آقا ما باید این موزیکی ایران رو یه کاری بکنیم، یا نه میخوام تکنیکلی ببینم به عدداش رسیدیم که آقا شاید شدنیه یا نشدنیه. ببین تازه داره راه میفته. ترکیه و اینا الان بری مثلا آرتیستا رو نگاه بکنی خب خیلی ویوی بهتر از ما هن. خیلی بهترن. و البته ببین این هم هست که خب لیبل ها هم اومدن پشتشون دیگه. چون ببین این قضیه فقط رونیو هم نیست، اینه که آرتیست هم خودشون باید برن بیفتن دنبال این لیبل ها، خودشونو به عنوان آرتیست تو کشورهای مختلف بتره کنن که سر و صدا بکنن. خب مثلا من باید تو کانادا اینجا انقدری بتره کنم که اون کانادایی اسم پوبانو بشنوه. پوبان کیه؟ چی میخونه؟ زبان فارسی چه باحاله، بذاریم گوش کنیم. موسیقی فارسی کم کم اینجوری شناسونده میشه به این و اون. میدونی یعنی این شکلی بوده این اتفاقا. ترکا خب خیلی هاشون تو آلمانن، این ور اون ور خیلی اصلا خیلی موزیکاشون ترکید، همکاریای خفنی انجام دادن. حالا خیلی مارکت گنده ترکیه خیلی خفن تر از ما، ولی این کار هنوز تو ایران اتفاق نیفتاده. آخه ترکیه به خاطر اون نوع موزیکش هم ببین مثلا تو اگه ترکی نفهمی ترکیه رو گوش میکنی، ولی یه جذبه یه نکته خاصی داره. البته من واقعا هیچ چیزی که انگلیسی نباشه سختمه. حالا فیلم دیدن حتی مگر اینکه مثلا خیلی کار باحالی باشه و اینا که مثلا بخوای با زیرنویس و اینا نگاه بکنی و اینا، یا مثلا حتی نتفلیکس و اینا مثلا فیلم دارک و اینا رو ترجمه کردن، خب خیلی خوب ترجمه کرده بودن. ولی دارم فکر میکنم که مثلا چرا باید یه خارجی مثلا به ایرانی گوش کنه اگه نمیفهمتش؟ به خاطر اینکه آرتش باحاله، به خاطر اینکه آهنگ باحاله. البته سبک آهنگای شما رو من میدونم که بقیه حال میکنن، مثلا تو رو رامتین و کیانپور توراب و اینا رو من دیدم تو محیطایی که فارسی زبان نبودن، گوش کردن، نوع ریتم آهنگ جذاب بوده به گوششون، به خاطر اینکه تو نوع خوندن نیست، تو داری شعر تو از وکالت به عنوان یه اینسترومنت داری استفاده میکنی یه جورایی آلموست. میدونی برای همین واسه یه کسی که
فارسی زبان نیست گوش مال تو گوش دادن راحته، یعنی چون داری با آهنگ حال میکنی. ولی من خیلی کم، مثلا من کجا رفتم مثلا بتونم برای خارجی آهنگ ایرانی بذارم؟ بین رفیقای خود خارجی من تا حالا روم نشد آهنگ ایرانی بذارم، مگر اینکه مثلا میگم یه مقداری وکالش جنبه اینسترومنت داشته باشه. آره ببین اصل قضیه اون سول است که تو موزیک به وجود میاد، اون روحی که اون موقعی که اون پرودوسر داره میسازه به وجود میاد. اون موقع اصلا دیگه لیریکتو گوش نمیکنن، یعنی تو فارسی هم بخونی خیلی لیریکتو گوش نمیکنن. بیشتر من خیلی وقتا شده توی آهنگا شاید یا مثلا یه بیتی شده دیگه واقعا معنی نمیداده، ولی وسط اون ملودی اومده بوده درست جواب داده بوده و مثلا گوش کردن حال کردن. خارجی‌ها خیلی برام پیش اومده، پرودوسرایی بودن گرمی نامینیتد، یکی رفیقام ادم کی اینجاست، جویش خیلی خفنه، جزو پرودوسرای خیلی کله‌گونه است. اون شنید کار منو خیلی حال کردم اون دفعه اول، گفت خیلی باحاله و بزنیم و فلان و اینا، ولی واقعیتشو بخوای خیلی جدی نمیگیرن. تو یعنی پتانسیلشو داری، ولی صدای نوع آهنگ تو پتانسیلشو داره که غیر ایرانی بشنوه، ولی من برای 99% آرتیستای دیگه اینو نمیبینم که بتونن. ولی میدونی آخه چیه مشکل؟ حال میکنن باهاش ولی اتفاقی نمیفته. میدونی اتفاق همش بستگی به اون رونیو داره. میگه تو هر چی دلت میخواد بخون، هر چی تو رونیو بزنی اینترستد، آدما رو اینترستد میکنی. میدونی تو داری خیلی موسیقیایی الان بهش نگاه میکنی که مثلا آدمایی که گوش کنن و باش حال بکنن با اون ملودی ها این داستانا، ولی با ملودیت هم یارو حال میکنه، ولی خب میگه چیکار کنم واسط؟ کاری واسط نمیتونه، کاری نمیتونه تبدیل به رونیو نمیشه. حتی همکاری هم میخوام بکنم. ببین خیلی آرتیستای کله گنده من صحبت کردم، آرتیستایی که مثلا تو اسکیل کاری خیلی بالاتر بودن از من، ولی اون لحظه که پیششی اینترست هست، اون یه ساعتی که پیششی دوتایی مثلا مستین و نمیدونم مثلا تو استودیو یه گل کشیدیم با هم دیگه خفن داریم میترک، اون لحظه اینترست هست، میای بیرون فرداش اینترست نیست. یه موقعیت یه آرتیست اروپایی مثلا پیدا میکنه کسی تو رو یادش میره. خیلی بارها شده ببین من موسیقی داشتم میزدم، مثلا اون که میگه زبان فارسی، خیلی موقع شده موسیقی دارم میزنم خوبم بوده، یارو هم حال کرده، ولی یارو رفته اون کسی که من دنبالش بودم 2 سال جون مادر جواب بده، رفت به یه آرتیست معمولی که 10K مثلا فالوور داره ولی انگلیسی میخونه، رفت سراغ اون چون مثلا رونیو رو میدید یا راحت‌تر شاید باش کانکت میشد. واسه ما این اتفاق خیلی سخت تره. واسه همین من همیشه میگفتم که اوکی حتی اگه کامیونیتی ایران هم قدرتی نداشته باشن، ما باید تارگتمون رو بذاریم ایرانی هایی که بیرون ایرانن، یعنی ایرانیایی که تو کانادا ان، ایرانیایی که تو آمریکا ان، ایرانیایی که تو آلمان ان، که من فکر کنم تا حدودی هم موفق بودم توی اون داستان که برم جمع بکنم. خیلی ها رو دارم که بیرون ایران گوش میدن، یعنی روی اسپاتیفای و اینا خب خیلیاش اکثرش از بیرون ایرانن. ولی میگم در آخر ببین خیلی همش گمیم. یه اشاره اون وسط کردم، ببین پوبون رو انقدر گم کردنش، انقدر به مسائل متفرقه دارم فکر میکنم که کم کم اون فوکسی که داشتم رو موزیک داره هی کم و کمتر میشه، هی داره کم میشه. یه جایی اصلا رسیدم بودم ولش کنم، اصلا گوره بابای موزیک، بذار برم بشینم یه ریل استیت بخونم، بذار برم بشینم مثلا، چون این کارهای سنگینه دیگه. دیدی یه موقعی به تو میگن حالا مثلا سهیل رو برو 10 تا کار دیگه انجام بده، اینم حالا میتونی انجام، نمیشه. تو بخوای یه کاری خیلی توش خفن بشی بهتر کنی تو اون مارکتش و فلان، تو همین 24 ساعت روزت هم کم میاد. چجوری میخوای 20 تا کار انجام؟ الان من افتخاری نمیکنم به این که دارم مثلا این کارو میکنم، اونو میکنم، اینو میکنم، اینو دارم، فقط میگم که چقدر گمم این وسط و دلیل این گم بودنه به خاطر این آدماست که این شکلیش کردن که دلشون میخواد پوبون این باشه که دیگه نتونم بشم اون آدمی که دلم میخواد، نتونم حرفی که میبینی هر چی داره میگذره اون حرفای مینینگفولی هم که میزدم داره کمتر میشه. یعنی مثلا من پارسال صحبت میکردم خیلی میتونستم ایموشنالی قشنگتر حسم و مثلا ایمپرس کنم، اکسپرس کنم احساساتم و مثلا طرف بشنوه. الان انقدر گمم که آقا یوتیوب چی شد، اسپاتیفای رو چیکار کنم، پلتفرمو کی بزنیم، دیگه کی میخواد موزیک بزنه؟ میدونی چی میگم؟ قسمت خیلی خیلی قدیمی بود، نمیدونم از این جوک بی‌مزه خیلی قدیمی ها، میگفتش که یارو داشت خالی می‌واسه نگاش میگفتش که ببین وسط دریا بودم داشتم شنا می‌کردم یه کوسه اومد من رفتم بالا درخت و ملت اینجوری که حاجی وسط دریا درخت کجا بود؟ میگه مجبورم حاجی، میفهمی مجبورم. آره مجبورم الان ما مجبوریم هر کاری باید بکنیم. ولی ببین این مشکلی که تو داری میگی، حالا درسته ما 2 تا اسمای جیزی و اسنوپ داگ و اینا داریم میندازیم وسط، اینا خیلی حالا آدمای معروفی ان، اینا از اون موقع هم این بنده خدا هم همین مشکلا رو داشتن. یعنی من واقعا داشتم پادکست اسنوپ داگ و جو روگن رو گوش میکردم همین
4-5 روز پیش اومده بود بیرون، اونا هم داشتن از تیپ همین مشکلاتی که من و تو داریم ازش صحبت می‌کنیم صحبت می‌کردن. حالا خب برای توی دنیای انگلیسی زبان حالا یه مقداری فرق می‌کنه، ولی واقعا به نظر من آلمانی و اینا هم هنوز این مشکل رو دارن و همچنان ریونیوی موزیک هنوز خیلیش، یعنی یکی از آرگومنت‌های تو دنیای موزیک الان اینه که الان به واسطه پلتفرم‌های استریمینگ تو برای اینکه اون بریر تو اینترنت کمتره، یعنی خیلی راحت‌تر میتونی وارد اینداستری بشی، تعداد آدمای بیشتری میتونن یکم آهنگاتو گوش کنن برای اولین بار، برخلاف مثلا زمان قدیم که مثلا یه آرتیست میومد بعد سی دی میداد بیرون و سی دی بعد خریداری میشد، اصلا یه بارم بخوای برای یارو پلی بکنی که گوش کنیش هم سخت بود، بعد اول بخری و اینا. الان یه مقداری وارد شدن به بازی راحت‌تره، ولی یه مقداری اون وقت دیگه همین کانسرت و تور و اینا هنوز برای خیلی‌ها رواله. یعنی یه مقداری هنوز این مشکل همون مشکل گلوبال قدیمی هم هست، یعنی لزوما فقط مشکل ما ایرانی‌ها نیست، فقط برای ما ایرانی‌ها دیگه یکم که چه اصلا خیلی بیشتر سخته، ولی این مشکل هنوز برای همه خیلی واسه ایرانی‌ها. ولی خب چون کمترم فعالیت شده، خب مثلا تعداد آرتیستایی که الان دارن میان، خب چون رقابت کم، الان واقعا من هر چی خیلی وقت آهنگ خوب ایرانی گوش ندادم. شاید اومده باشه مثلا یه مقداری به قول خود شاید اکسپلورش هم سخته، چون مثلا پلتفرم مثلا من بهت بگم من پلتفرم رادیو جوان نمیرم به خاطر اینکه نیش برای من نیست، یعنی انقدر همه با هم تو هم سالادن، یعنی پاپه هست، محمد هست، قولی هست، رضا هست، یه وسطش هم دو تا ترک اونجوری هست. من اصلا نه مثلا اسپاتیفای هم نیست که مثلا بگی یه پلتفرمی که بعدن کیوریت میکنه خودش از روی الگوریتمش، فقط من یهو مثلا دارم یهو گوش میکنم یهو مثلا معصی وسطش پلی میشه، یهو نمیدونم اون یکی وسطش پلی میشه، واسه اون پلتفرم من نیست. یه مقداری هم بیهیویر منو داره عوض میکنه، به خاطر اینکه به قول خود من یا رو ساوند کلاودم یا رو اسپاتیفای ام یا حتی روی یوتیوب میوزیک، خب ولی یهو به من بگی حالا وسط ماشین به خاطر اینکه این آهنگ رو گوش کن بیا برو اپتو عوض بکن، یه مقداری غیر قابل درکه. میدونی مدل پادکست ولی جالبه، یعنی فید پادکست که به تو اجازه میده تو از پلتفرم خودت انتخاب کنی از کجا میخوای گوش کنی. میدونی یعنی مثلا من فید پادکست درست میکنم ولی خب اسپاتیفای داره کچ میکنه فید رو، نمیدونم، یعنی حتی یه سری دیستریبیوتور اون وسط هستن دیگه. ولی من فکر میکنم بزرگترین پرابلمی که میشه راجبش صحبت کرد و تو باید مثلا بهش فکر بکنی اگه اینقدر دوست داری این قضیه رو مثلا ببری جلوتر، اینه که من فکر میکنم بزرگترین مشکلی که همه کسایی که خواستن این مسئله رو حل کنن بهش فکر کردن این بوده که به چشه این که ما یه پشتوانه‌ای داریم یا یه نفر رو میشناسیم یا یه پولی داریم یا یه سرویسی داریم، بوده که فکر کردن میتونن یه کاری بکنن که خیلی کارشون گنده‌تر از بقیه است و هم مثلا اون کارا رو انجام میدن و میان رو پلتفرم اونا. ممکنه مثلا یه حالت هایپ یه روز دو روزه داشته، ولی زمانی که کاری که داری میخوای بکنی منوط بر این میشه که بیهیویر رو تغییر رفتاری ایجاد بکنی تو لیسنرت، اون موقع به نظر من آدم بازی رو باخته. یعنی زمانی که تو بخوای یه پلتفرم ایندیپندنتی درست بکنی که بگی آقا نه حالا رو اسپاتیفای گوش نکن، بیا از روی این گوش کن، این برای یه هفته دو هفته یه ماه دو ماه probably you can. ولی الان هم میدونی الان زمانی شده که دیگه مثلا تو داری میبینی دیگه همه چی حالت مارکت پلیس اگریگیت شده، مثلا نتفلیکس دیگه مثلا تو دیگه 10 تا سایت موزیک تختته، مثلا بخوای بری 10 تا سایت فیلم و اینا، میدونی مثلا غیر از اسپاتیفای رفتن جای دیگه سختته، میدونیم یعنی واقعا سختته. و ما داریم احساس میکنم بعضی موقع با درست کردن یه پلتفرم دیگه هی داریم راه رو به عقب میریم. البته بماند که راه چاره دیگه هم نداره ها، یعنی جدا از اینکه الان یه پلتفرم دیگه آدم واقعا درست بکنه کار دیگه نمیتونه بکنه مگر اینکه یه لیبلی باشه که بگه آقا من اینا رو روی همه پلتفرم‌ها برات منیج میکنم. ولی به نظر من بزرگترین تیک اوی از این دیسکاشنی که من و تو الان با هم داریم اینه که وقتی اینو کلا اصلا تو دنیای استارتاپ هم ما داریم، بیهیویر عوض کردن مشتری خیلی کار سخت و پیچیده‌ایه. یعنی تو مثلا بخوای بری یه زمان بره یه جارو برقی با یه فرم فاکتور دیگه بخوای بسازی خیلی سخته، یعنی اگه جارو برقی قیافش شبیه جاروهای الان نباشه سخته بخوای بکنیش تو بازار، حتی اگرم بهتر باشه. درست میگی، آره اینو قبول دارم کامل که تو بخوای مثلا بهشون بگی که بیاید اینجا، واقعا هم خیلی هم سخت، حالا نه فقط آدما، یعنی شاید خود ما هم واسه اون مشکل باشه. مثلا تا الان مایک این شکلیه، فردا بگم مثلا از اینجاش باید بخونی مثلا اینجوری یه ذره میبینی از تو مخ آدم نمیره. نه فکر کن یه بازی اومده نه رو ایکس باکس نه رو PS5 باید بری یه کنسول جدید بخری. ببین تو مارکت ایران من یه ایده‌ای داشتم، در یه ایده‌است فقط. نظر چیه اگه یه افیلیت پروگرام را بیاد برای فروش موسیقی؟ یعنی مثلا تو موسیقی تو بذاری واسه فروش، چون من استریمینگ که فعلا که راه نیفتاده درست حسابی، به عنوان یک بیزنس تو موزیک تو بذاری برای فروش. ببین چون من موزیکمو خیلی‌ها میدزدن، کلی جا دزدیده میشه. ما موزیکو بذاریم آقا
بگیم قیمتش از مثلا فلان قد، هر کسی یک نفر از لینک خودش بیاره مثلا 20% از این فروش رو میگیره. یه جوری ما جمع بکنیم مارکت کسایی که دارن سعی میکنن این ترک ها رو ور میدارن، خیلی هم فعالن رو تلگرام و اینا، مثلا ترک ها رو ور میدارن میذارن برای یه ملتی، براشون اشتغال زایی بکنیم، یعنی یه جوری یه شغلی بشه این واسهشون که بتونن فروش موسیقی داشته باشن. چه جوریه؟ بیان از رو ترکی مثلا پوبون ساخت یکیشو مثلا ببرن به یکی بفروشن و از اون لینک فروشه یه استودیو دریافت کنن دیگه. اون موقع ربطی نداره که یارو پوبون اصلا خوشش میاد بدش میاد، یه بیزنسی بشه این وسط. نظرت راجع به این افیلیت پروگرام چیه تو این داستان؟ ببین اون داستان بتم برات یه نوع افیلیت بود دیگه، یعنی فقط بهترین حالتی بود که هم اینترنشنال بود، هم از ایران میتونستن بیان، هم بیزنسش یکم بریه تو اینترنش کمتر بود و آدم‌ها راحت‌تر میتونستن برن توش کار بکنن. حالا بتم که خب خیلی جنراله، یعنی همه رو میتونی یه جوری توش پیدا بکنی. ولی در وهله اول به نظر من سوال اصلی قضیه اینطوریه که اصلا فیوچر دنیای میوزیک چیه؟ اصلا من پول با واسه رادیو هد ندادم، الان پول با واسه پوبون باید بدم یا نباید بدم؟ یعنی اول به نظر من تو فکر میکنی که اصلا آینده موزیک به این سمت میره که تو به صورت خیلی کانشسلی برای یه دونه ببین تو الان دیگه فیلم هم زورت میاد برای یه فیلم بدی، تو میگی من پول اکانت نتفلیکس میگیرم، من اپل تیوی میگیرم، من اینو میگیرم. و الان یه مقداری این سختیه رو داره، یعنی ذهن تو قبول نمیکنه که تو بابت یه سرویسی که میتونی $10 ماهانه بدی ولی بیام الان $1 مثلا $1 پول پوبون بدم. میدونی یعنی تو اول از همه خود آینده پی کردن برای آلبوم و سینگل ترک و اینا رو تو آینده چجوری میبینی؟ اینی که آیا من پول بدم میبینی همچنان شخصی برای یه نفر؟ خیلی واقعیتش خیلی بحث پیچیده این که مثلا کیا اصلا حاضر میشه برای پوبون اصلا بخواد یارو پولی بخواد بده، نه واسه پوبون، واسه کسای دیگه، مثلا واسه عرفان کی میاد پول بده، واسه هیچ کس کی میاد پول اصلا بده، واسه هر کی، اصلا بگو واسه جیزی، نه که نمیدم ولی دیگه الان بیهیویر خریدم برای اینکه به یه نفر مستقیم پول بدم سخته. میدونی یعنی مثلا من خرید آمازون هم از یه سایت غیر آمازونی سخته. میدونی یعنی من اگه تو میخوام مثلا کفش میخوام بخرم آمازون نداشته باشه سختمه، برم یه جا دوباره اکانت بسازم، دوباره نمیدونم پیمنت هم اینفورمیشن رو وارد بکنم، دوباره میدونی تراست بخوام بکنم. یعنی این داستان اصلا به نظرم یه داستان، یه پارت بزرگتری است. اینا هم فهمیدنش هم خوبه هم بده ها. یعنی خب یه سری اپورتونیتی قدیمی‌تر رو داریم از دست میدیم، ولی خب شاید آدم مثلا ذهنش باز میشه که یه سری کارهای باحال‌تر دیگه بکنه. میدونی یعنی مثلا شاید سوپر اپ، مثلا ببین تو ایران کاری که اتفاق افتاد، مثلا به جایی که 1000 تا استارتاپ الان به وجود بیان، یه دونه استارتاپ ها همه شدن مثل یه استارتاپی هست مثل اسنپ، شندی احتمالاً مثلا هم تاکسی و نمیدونم چیزای دیگه استفاده کردم تو ایران. سوپر اپ ولی میشن، چون معمولا سوپر اپ رو تو کشورهای خیلی مثلا جهان سوم خیلی داریم میبینیم مثلا اتفاق داره میفته. مثلا اینجا الان تو یه اپلیکیشن تو کانادا نداری همه کاری بتونی باز کنی، نمیدونم غذا سفارش بدی، ببرنت، خرید آنلاین بکنی، پول قبض موبایل، نداریم همچین چیزی دیگه. ولی کشورهای جهان مثلا کشورهای اونورتر که جمعیتشون نسبتاً به بزرگی مارکت اینجا نیست، به خاطر اینکه تازه مجموع اینا همه با هم یه چیز جذابی بشه، همه میرن تو دل هم میشن سوپر اپ. میدونی شاید مثلا مدل ایران هم یا حالت مثلا یه سوپر اپی داره که به قول تو باید همه کاری بکنی تا مجموعش بکنم یه حالت جذابی بشه. ولی سیستم افیلیت مارکتینگ رو چون خیلی کلیک بیسته و باز دوباره داری راجع به تغییر بیهیویر صحبت میکنی، من خیلی دلم آب نمیخوره که از اون طرف بشه. آره شاید مثلا ببین مثلا ریاضی شو باید ببینی چجوری میشه دیگه، مثلا 1000 تا $10 مثلا، میدونی مثلا چی میشه، مثلا $10,000 فایده داره، بگو $100,000 اصلا بگو، میدونی یعنی مثلا هر عددی بگی باز عدد خیلی عدد جذابی در نمیاد توی مارکتی که بیهیویرش هم جدیده. من تمام صحبتم اینه که خلق بیهیویر جدید نباید کرد و خیلی کارهای دیگه هست، یعنی خیلی ایده‌های دیگه مثلا من تو ذهن خودم الان دارم که حالا دوست دارم بشینیم توی موقعی که با این درل تو مغز من نمیکنه، چون من خودم اتیتودمو دارم میفهمم که باهات خیلی عصبی دارم حرف میزنم، ولی دوست دارم خیلی با هم بشینیم مثلا یه مقداری اسکرین شیر بکنیم، حتی سرویس‌های دیگه رو بشین. ببین میتونم دفعه بعد میتونم بیام پیش اداله میگم امروز من درگیر بودم. خب شاید امروز نیومدی، چون امروز اومدی تو هم حتما یه بار پیش من بیا حتما. منم چون یه پادکستی حالا دارم راه میندازم به اسم به نظر من، اونم همینجور مطالب این شکلی توش صحبت می‌کنیم، حالا خیلی تکنیکیش نمی‌کنیم که بچه‌ها متوجه بشن، خیلی کلی‌تر نگاه می‌کنیم، ولی حتما خیلی پایم. این صدا رو هم فهمیدم داره اذیتت میکنه خیلی شدید، یه جایی قشنگ صورتتو میدیدم. آره که بزنی. آخه جالبیش اینه که تا حالا ندیده بودم که استراحت نکنه، یعنی واقعا استراحت نکنه. میخوام الان برم مثلا برای خسته نباشید بهش بگم چای براش شربت واسه
آخه چیکار داره میکنه آخه دیگه؟ بعدش هم آخه ملت دارن کار میکنن از خونه هاشون. آخه چه وضعیه؟ من خودم دورات برم جلسه نمیدونم چیکار بکنم الان. یکم آنگاژی شدم مثلا. آره تو البته الان گفتم کاندو، قبلا گفتم کاندو یه تایم دیگه هم یادم یه بار این چیزا هست واسه اینا، این چیزا هست اینجا که آتیشو چیز میکنه، آلارمای شروع کرد وی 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 ساعت 8 صبح همینجوری پشت سر ما خوابیم، بعد میگفت داریم امتحان میکنیم. آره برای منم خواب مثلا ملت 50 تا واحد دهنشون داره سرویس میشه. ببین ولی به نظر من الان یه مقداری اگه مثلا با چند تا از بچهای مثلا تکنولوژیست و این آدم بشینه صحبت بکنه اینا، مثلا من یه سری ایده خیلی جالب دارم که به نظرم خیلی میتونه جذاب باشه. یه مقداری با کریپتو نه ولی با بلاک چین، به خاطر اینکه بتونیم استوریج داشته باشیم، یه مقداری گیمی، حالت گیمیفیکیشن، یه مقداری فن بیس. ببین ما یه استارتاپ ما داشتیم، اتفاقا استارتاپ خیلی جالبی هم بود. قبل از این کمپانی که من داشتم و قبل از اینکه برم ایران، ما یه کمپانی اینجا داشتیم به اسم تیونزی که فروختیمش اتفاقا به بزرگترین اینترتینمنت کمپانی امریکا، SFX اینترتینمنت، که من اصلا به خاطر اون رفتم نیویورک، یه سال موندم اونجا. این ما اومدیم نگاه کردیم گفتیم آقا تمام آرتیستا تقریبا یه چیزی هولوش 1% آدینسشون، حالا هر کی میخواد خواننده باشه، میخواد نویسنده باشه، میخواد نمیدونم ورزشکار باشه، 1% اینا فن عجیبن که بهشون میگن ویلز اصطلاحاً. 1% فن بیس هر آدمی که خیلی حالت سلبریتی تور داره ویلزه، که اون آدم هر کاری بگه بقیه میکنن. مثلا بقیه مثلا شاید خیلی سافت و اینایی که گوش میکنن و خیلی حال میکنن و باهاشون اینا، مثلا چه میدونم یه آدم رندوم مثلا بگو محسن نامجو، مثلا یه آدم رندوم مثلا همینجوری بگی شاید مثلا همه گوش بکنن، مثلا بگی اون حالت چیزو داره، جنریکو داره که مثلا پدر بزرگ گوش کنه، بچه جوون هم گوش بکنه، ولی 1% که مثلا خیلی پایان، شاید مثلا 5% هم بلیت بخرن، مثلا 3% بلیت مثلا کنسرت بخرن، 3% که مثلا آلبوم و آهنگا رو بخرن، ولی 1% که هر کاری یارو بگه میکنن. بعد یه سری، البته اون موقع که ما این آیدیا رو زدیم الان نمونه‌اش زیاد شده، ما اومدیم گفتیم آقا ما چطوری میتونیم 1% رو یوتیلایز بکنیم. اومدیم یه مارکت پلیس درست کردیم، اکسپریانسز، که آقا مثلا 1 ساعت پلی استیشن با پوبون، 1 ساعت اصلا تلفنی صحبت کردن با پوبون، و بابت اون تو مثلا میتونی $1000 شارژ کنی، $2000 شارژ بکنی. یعنی به جای که هی بری رو ماکرو ترانزکشن، مشکل ما ایرانی‌ها الان ماکرو ترانزکشن دیگه، $1 شارژ کردن کار سختیه. ما سعی کردیم که ببریم مثلا روی فوکس بریم روی این ویلزا، و مثلا داشتیم مثلا فون کال به مدانا، میدونی مثلا، یا چه میدونم مثلا با پائولو کویلو مثلا 1 ساعت بری قهوه بخوری، میدونی. یه اپی هست الان جدیدن زدن که میتونی تبریک تولد بگی. یه دونه 2 تا هستن، یه دونه اومیزه که خیلی داره تبلیغ میکنه برای ایرانیشو زدن، اینی که من میگم ایرانیه. مطمئن باشه تونزی ما پیچوند. حتی الان نمونه‌های خارجیش زیاد شده بعد از اینکه ما اکوار شدیم، چون ما اکوار شدیم کمپانی که ما رو خرید، ما رو SFX اینترتینمنت همزمان ما رو خرید و بیتپورت رو خرید، که ما با بیتپورت مرج شدیم، رفتیم توی، یعنی من اون یه سالی که نیویورک بودم تو بیتپورت داشتم کار میکردم عملاً، که با اون سی اوش مت اتفاقا خیلی هم رفیق شدیم. اون بنده خدا هم حالا بهت بگم اتفاقا شد راجع اونم که بیتپورت رو داشت، اونم $50 میلیون فکر کنم. آره $50 میلیون SFX اینترنت بیتپورت رو خرید، و اونا هم می‌خواستن اکسپریانسز درست بکنن با بیتپورت، و که حالا اونم داستانه SFX اینترنت یه سری داستانه دیگه داره که باید سر موردش صحبت بکنیم. ولی کلا من فکر می‌کنم یه سری چند تا کار ایده باحال است که الان خیلی نمیخوام برم توش، به خاطر اینکه دوباره یه بحث دیگه و یه سری شاخه‌های دیگه باز میشه. ولی فکر می‌کنم مثلا اینتروداکشن خیلی جالبی دادیم از اینکه مشکلات مثلا آرتیستا چیه، هم به نظر من واقعا هم یه دوستی بین تک و آرتیستاست. این مسئله خیلی سخت به وجود می اومد اون اوایلش. مثلا ما همیشه یادمه که مثلا اون اوایل هم مثلا بین ماها که مثلا تکنولوژی مثلا سایت استفیزیک میوزیک و اینا رو مثلا درست کرده بودیم و مثلا برای منیج کردن سایت دست ما بود، با بچه‌هایی که مثلا برداشتن با ما همه کاری می‌کردیم، مثلا همیشه این بود که الان قدرت سمت کیه معمولا، و خب معلومه قدرت همیشه سمت گوگل یا اسپاتیفای یا آیتیونز، قدرت سمت تک است. و اگه بشه این دوستی رو شکل داد، به نظر من الان مثلا با NFT یا حتی مثلا با بلاک چین یا حتی با ماکرو ترانزکشن های کریپتو و اینا، یه سری ایده خیلی جالب میشه کرد. متاورس به نظر من فوق العاده، الان کنسرت های آنلاین فوق العاده به نظر من اینا خواهد با ملت فورتنایت هم 24 و شاید تو حالا من نمیدونم، ولی شاید تو اینا رو بیشتر هم بفهمی، البته تو هم خیلی سن تا من اختلاف نداره، ولی مثلا الان واقعا بچه جدیدی رو میبینی واقعا توی دنیای دیگه‌ن.
به نظر من الان مثلا دنیای متاورس فوق العاده پتانسیل جالبی برای شما دوباره ایجاد میکنه که کنسرت‌های آنلاین ددماف گذاشت دیگه. ددماف فکر کنم تو فورتنایت یه کنسرت آنلاین گذاشت. خیلی گذاشتن. تراویس گذاشت و چند تا آرتیستای گذاشتن. تراویس اسکات. آره تراویس اسکات فکر کنم بنده خدا یکم الان درگیره. آره یکم بیزیه. آره یکم 2 میلیون بنده خدا. آره ولی همه رو حتی ببین اونا هم اونجوری داستان شدن. همه یه داستانی دارن. آره 2 میلیون. آره اون البته راجع به متاورس باید حالا بیشتر صحبت بکنیم. اونا دیگه بحثاییه که چون میدونی اتفاقا این دوستیه خیلی خوبه پیش بیاد. حالا من که با تو الان ما شانسشو داشتیم اینجا هم دیگه رو پیدا کردیم، ولی خیلی باید بیشه. چون ببین خیلی اینفورمیشن هست که از بچهای موسیقی نیاز هست که به تکیا گفته بشه. خیلی چیزا هم از تکی که مثلا من همین حرفی که با تو زدم الان این بیهیویر عوض کردن رو تو اولین نفری داری به من میگی. بعد من میگم چی راست میگه، بیهیویر عوض کردن خودش اصلا یه داستان دیگه است، اصلا خودش روانشناسی هستن. قبل اون تو بری تا بخوای تو اپش بکنی اینا، ولی خیلی ذهن منم باز کردی. حالا ببین باید انقدر راجع به مسائل مختلف، چون منم خیلی آیدیا دارم واقعا جاش نیست تو مثلا تو پادکست یه ساعت بخوایم بگیم هر کدومش 10 ساعت هر کدومش یه سال بحثه. باید هی آیدیا رو من هی با تو شیر بکنم، از طرف تو هم بشنوم تا بالاخره به یه نتیجه خوبی برسه. ولی مطمئنم که از توش میشه یه حرکت خفنی زد. نه ببین همیشه ببین بعد همه قرام میگم شاید هنوز اون علم نرسیده دست اون آدما، شاید یهو اتفاقی بیفته و از بعد اون استارت ببین من خودم امام قرم، یعنی انقدر منو بچه‌ها و دوستان به قور میشناسن، ولی کلا کاراکتر پوزیتیوی هم دارم. بعد من آرگومنت اینه که آقا من قور دارم میزنم، ولی من بیشتر هی دارم سیگنال میدم بیرون ببینم کسی چیزی چنته‌ای حرفی چیزی داره بگه. دقیقاً منم قصدم همینه. یعنی من این آنتن فقط میشینم رو اینستاگرام مثلا یه وقتی قاطی میکنم، یکی میاد میگه بابا چرا میگی، خب فهمیدی مشکل چیه، برو چیه. بابا من هزاران بار دارم اینو میگم تا برسم به یه همچین بحثای. انقدر هی میگیم اب نره، یه سری فکر کنن ما ناله داریم میکنیم قوره، انقدر میگیم تا به قول تو اون سیگناله برسه دست آدمای درستشو دست به کار بشیم یه اتفاقی دریافت کسی صداشم داره. آره چون کسی صداشم در نمیاد دیگه، همه یادشون میره دیگه. یه مدت با اون سختی‌ها دست و پنجه نرم میکنن و بعدم یه عادت میکنن. ما عادت نمی‌کنیم. من تا لحظه مرگم این کار رو انجام میدم، یعنی تا لحظه‌ای که زنده ام یا انجامش میدیم یا در حال انجام دادنش میمیریم دیگه. آره یعنی بالاخره باید این اتفاقی بیفته. ولی من مطمئن منم خیلی خیلی دوست دارم که احساس میکنم هنوز خیلی جا داره، یه سری کار رو باید کرد. بزرگترین مسئله به قول تو مسئله همون بحث سرمایه‌گذاریه و بحث سرمایه‌گذاری هم بحث سرمایه‌گذاری بحث خیلی راحتی. مثلا من بچه ایرانی خیلی میبینم آقا سرمایه‌گذار نیست به خاطر اینکه احتمالاً ریترن آن اینوستمنتی نیست. یعنی هی یه جوری نگین این سرمایه‌گذار نیست انگار ما بدهکاریم که سرمایه‌گذار نیست. میدونی ریترن آن اینوستمنت آدم باید بتونه یه جوری نشون بده و به نظر من راه خیلی زیاده و کسی پیش نبوده تا حالا. کسی هم که سرش به تنش میارزیده راستشو بخوای که خیلی بلد بوده، احتمالاً رفته ایدهشو توی یه جای خیلی بیزنس تری که بیزنس ریسکش کمتره انداخته. ولی من احساس میکنم یه نمه کله شقی نیازه. یعنی مثلا من خودم اون کله شقیه رو دارم، تو هم احساس میکنم اون کله شقیه رو داری. یعنی یه مقداری آدم باید یکم عشق داشته باشه توش، ذهن بیزنس مایند هم داشته باشه توش، یکم کله شق و لاو هم داشته باشه، اون کارا رو انجام بده. چون اونایی که خیلی هم ذهنشون خوب کار میکنه انقدر اکونومیکلی هم درست فکر میکنن که سمت این کارا نمیان. ولی مثلا من ایلان ماسک و اپروچش رو دوست دارم. مثلا ایلان ماسک مثلا میگفت من موقعی که مثلا تسلا رو زدم یا اسپیس ایکس رو زدم، درصد این که این پروژه موفق بشه رو فقط 1% احتمال دادم. من فقط 1% احتمال میدم که پروژه‌ای مثل تسلا و اسپیس ایکس واقعا از نظر بیزنسی تصمیمای خیلی درست باشه. ولی به این نتیجه رسیده بود که آقا باید برای یکی باید بکنه دیگه. میدونی یکی باید این کارا رو انجام بده و به این نتیجه رسیده بود که من برای این کارو میکنم. یعنی باید به یه جایی برسیم با اینکه تمام آدزاشم اگینسته، ولی هنوز احساس میکنی که هنوز یه رونقه هست و اینقدر دوست داری کارا رو بکنی که you'll take the risk. آره واقعا 1000 تا دلیل واسه نکردن، ما برای اون یه دونه دلیله که انجام میشه داریم کارو انجام میدیم. آره دقیقاً. آره درست یه کله شقی اون عشق است دیگه که انجام میشه. آره من دوست داشتم این جمله که گفتی 1000 تا دلیل برای نکردن ولی فقط یه دلیل میخوای برای کردن. چون واقعا معمولا هر موقع یه کاری میخوای بکنی، چون مغز تو کارش همینه دیگه، نکن، نخور، دست نزن، نبر، میدونی تو، ولی واقعا فقط یه دلیل میخوای برای اینکه مثلا بتونی این کار رو انجام بدی. آره مجبورم. مجبورم، میفهمی؟ پس بیاد یه برنامه بذاریم. ببین من
اگه تونستیم با هم دیگه دوباره یه بار صحبت بکنیم قشنگ که مغز منم یه آرامشی داشته باشه بتونم راحت‌تر یکم فکر بکنم، اگه تونستی تا قبل از مثلا من دیگه امروز آخره این هفته 2-3 هفته من دارم دسام میرم از تورنتو، یه سری میرم بیرون و اینا. البته باز آنلاین هم میتونیم حالا با هم صحبت بکنیم اگه دوست داشتی. کجا میری؟ ایران؟ من دارم مکزیک، دارم یه زمستون دارم میپیچم. آره. 1-2 سال پیش منم کنکون رفتم یه سر. آفرین. ما هم مثلا داریم میریم اونجا کار کنیم ببینیم مثلا یکم مغزمون از یه جایی که تو این کاندو بیاد. من مثلا چجوری الان میخوام کار کنم؟ من واقعا باید بشینم وسط جنگل الان یکم کار کنم مغزم باز شه. ولی اگه تونستیم مثلا تو این 1-2 هفته‌ای پایان بشینیم با هم یکم صحبت کنیم، اصلا لپتاپامون رو بیاریم اسکرین شیر بکنیم، سرویس‌های مختلف رو با هم نگاه کنیم، اصلا هیستوری خیلی از سرویس‌هایی که ترکیدن رو نگاه بکنیم. مثلا من آیمیمو خیلی دوست داشتم، نمیدونم یادته یا نه. آیمی مثلا یه سرویسی بود ملت میتونستن پلیلیست با هم شیر بکنن. یا اسپاتیفای ورژن اول اسپاتیفای من نمیدونم یادته، اسپاتیفای اصلا به عنوان پلتفرم شروع کرد. You could install apps on top of it. ولی اپس رو برداشت، تمام اکوسیستم میوزیک مچ روش بود، نمیدونم کلی سرویس های دیگه روش بود. و اتفاقا بررسی کردن این که چه بلایی سر این اپلیکیشن ها اومد به نظر من پریریکوزیت حرف زدن برای اینکه بشینیم با هم چه صحبت‌ها و چه کارایی میشه کرد. یعنی من تو تا زمانی که نفهمیم چه بلایی سر آیمیم اومد، استراگلای ساوند کلاود، من ساوند کلاود میدونی یا نه، they are struggling hard. و اصلا چرا اصلا اپلیکیشن ها روی اسپاتیفای به این رفتن، اینا رو به نظر من بررسی کردنشون اولا هم تاپیک خیلی جالبیه، هم این که کمک میکنه اینداستری یکم بیشتر بشناسیم. 100% برو بریم. من که شدیداً پایم همیشه 24/7 داریم همین کارو میکنیم. عالی، دمت گرم. پس میگم میخوای من بهت حالا مسیج میزنم تا همین 2-3 هفته آینده دوباره یه برنامه اینطوری با هم بذاریم. آره برو بریم. تازه بعد پادکست اولیه‌ها همیشه اینجوری بعد نیم ساعت 40 دقیقه تازه اون کلیک میخوره و اول همیشه همه حرف میزنن فقط یه سلام علیکم خسته نباشید. آره ولی پای هم 100%. پلنشو بچینیم و دیگه تایم که جفتون فری بودیم کاراشو بکنیم. بسیار. من اصلا تا این تمام شد بهت مسیج میزنم پلنشو از الان بریزیم، چون یه مقداری هم همیشه باید زود ببین تا تو کلندر نره نمی‌کنیم، یعنی تا نره اون تایم بوک نشه اون کار انجام نمیشه. قبول دارم. درسته. گود. آقا دمت گرم، خیلی باحال حال دادم. اصلا نرسیدم بهت بگم you are one of my very few favorite artists، چون من اصلا آهنگ ایرانی خیلی گوش نمی‌کنم. Thank you so much. و کارت هم باحاله، اصلا هم فاز چیزی ندادم یعنی مثلا بگم کارت باحاله. من بعضی موقع یه آرگومنت هایی که دارم اینه که بعضیا نمیدونن کارشون چقدر درسته. تو هم از اونایی که احتمالاً کارت خیلی درست‌تر از اون چیزی که احتمالاً فکر می‌کنی، یعنی میدونم میدونی کارت درسته ولی کارت خیلی درسته. و اتفاقا بعدش هم دوست دارم یه مقدارم بشینیم با هم منم آهنگ میسازم، یعنی یه مقداری فاز ایبلتون رو نمیدونم بشینیم اصلا بذار 2-3 ترکام برات میفرستم که ریلیزشون نکردم. باید بشینیم واجب شده. اصلا تو دنیای میوزیک میکینگ بهت بگم اونم داستانیه، یعنی میوزیک جمع کردن و اینم اونم یه اینداستری خیلی جالب دیگه است. آره اون خودش در دنیای دیگه است، خودش هزاران بحث توش هست. آره دمت گرم. یه خلاصه که خیلی خوش گذشت و صحبت‌های خوبی کردیم. حالا امیدوارم ادامهش بدیم تا نتیجه رو بگیریم. آره نه حتما. ببین من الان میخوام واقعا برم بالا بزنم دهن یارو سرویس کنم. آره دمت گرم. talk to you soon. مخلصیم زویل. مرسی. خداحافظ. فکرت. خب ببین من الان پازو زدم. الان جفتمون من فقط این دوربینه نیم ساعت قطع شد. اشکال نداره ولی یه جایش قطع شد. من هر چی فوتج داشتم واسط میفرستم. آره الان آپلود تو هم اینور کامل شد دیگه. آره صدات هم اینور دارم. الان هم اینور آپلود جفتمون کامل شده. تو هم سرعت اینترنت خدا رو شکر بالاست. من با هر کی ضبط میکنم 2 روز بعد وایسم تا این وایدش آپلود شه. مال جفتمون الان خدا رو شکر خوب امروز کار کرد اینترنته. آره الان اینم تموم میشه. الان ما که الان دیگه نمیزنه. از موقعی که شروع شده داره که من میزنم. ولی سرم در رادیو جوان بود فکر کنم توقع ولی ولی you have no idea سرم خیلی درگیره، خیلی بلند بود، خیلی ببخشید من اگه افکارم از دستم در میرفت به خاطر اینکه نه عالیه. منم اینجوری شدم تا اون صدای میگه حالا مهم نی ولی تو بعدی‌ها انجام میدیم. صحبتای خوبی کردیم، یه چند بار کلیک خوب توش خورد ولی آره با خیلی فوکس تر باشیم دفعه بعد نزدیک‌تر باشیم راحت تره. آره بعد چیزام هست اشکال نداره. بذارم من کاری که خیلی حال کردم قدیم شده اینه که معمولا پادکستایی که چون من داشتم مثلا آدمایی که باشون نشستیم صحبت کردیم جلسه اول 2 نفر و 2 طرف با هم آشنا شدن، بعد میفهمن راجع به چی می‌خوایم صحبت کنیم، بعد تو کامنت ها اینا کمکمون می‌کنن برینستورم بکنیم، سری آدم جالبم پیدا میشن. واسه همین معمولا طرف دوم چون 2 طرف یه ایده دارن از قبل، چون معمولا خسته میشن از 1 ساعت گوش کردن دیگه، ولی دفعه دوم که گوش میکنن چون فرشن و یه بک‌گراند هم دارن خیلی اینترست برای جفتمون خیلی اینترستینگ. من اصلا الان خب بیشتر میتونم بفهمم که تیپ صحبت با چه جوریه، چقدر چیلی،
چقدر راحت میشه باید برینستورم کرد، از کدوم در میشه باید وارد شد، در تک میشه وارد شد، در این میشه من وارد شد. خودم راحت ترم اصولا اینجوری، مثلا اولین باره یه ذره نیم ساعت 20 دقیقه اول یه ذره دارم پیدا میکنم چی بگم